14 ساعت نرم افزار نوشتن که نمیدونی جواب میدی یا نه، نمیدونی بازار میگیری یا نه، فقط عشق میخواد. آقا یه افق دیده بودی که نرم افزار حسابداری میاد برنده میشه؟ نه، من واقعیت اون موقع فکر می‌کردم اگه یه شرکت 10 نفره بشم خیلی خوبه. زمانی که ما دوم بازی می‌کردیم و پرینس بازی می‌کردیم تو داس، یکی از شرکت‌های نرم افزاری ایران رو تأسیس کردیم. پول خب شعار ظاهر زیبا هسته محکم بود و هست. 18 تا تیم استارتاپ سرمایه‌گذاری کردن. شاید مثلا 500 600 میلیارد بشه الان. مشکل فروش دارید به خاطر اینکه مارکتینگتون اشکال داره و مارکتینگتون اشکال داره به خاطر اینکه محصولتون مشکل داره. و این یه بحرانه که مهاجرت که داریم، مهاجرت گذشته، داره کوچه. ما دقیقاً داریم کوچه دست جمعی مثلا نخبه‌هامون و برنامه‌نویسامون. بیشترین کلمه‌ای که با کارآفرینی عجین شده نوآوری. یعنی اگه یه نفر اهل ورزشه، قهرمان ورزشی میشه، اصلا امکان نداره نشه، ولی بهاشو باید بده. اگر کسی دوست داره کارآفرینی کنه از همین جنس. تمام، اصلا دیگه الان هر کسی اینجا میتونه واقعا اندازه یک کمپانی 1000 نفره کار بکنه. ایران میتونه خیلی سریع اتفاقا خیلی از عقب ماندگی ها رو جبران بکنه. تمام صنایع ایران احتیاج داره به AI و چقدر این فضا بکره. آرزو می‌کنیم کدوم اشتباهاتون زودتر مرتکب شده بودیم؟ واقعیت به نظر من بزرگترین اشتباه ما انسانایی که آقا تبریک میگیم. پس مبارک باشه. ممنون، متشکرم. ما شیرینی رو از دوستانتون میگیریم اینجا. ممنون. ان شاءالله یعنی بچه‌ها بدن شیرینی و اگه ما شیرینی نخوان. اسپانسر این قسمت از پادکست طبقه 16 شرکت لیمو هست. اونایی که تجربه خرید هاست و سرور دامنه دارن احتمالاً اسم لیمو هست رو شنیدن. من یه چرخی توی توییتر زدم که ببینم ملت راجبشون چی میگن و دیدم که عمدتاً خیلی از شرکت لیمو هست و خدماتش راضیان. علل خصوص که دیدم خیلی تعریف میکنن از پشتیبانی و ساپورتش. همونطوری هم که میبینیم خودشون خیلی اکتیون و به سوالا و منشنات جواب میدن. جدیداً شرکت لیمو هاست یه سرویسی رو لانچ کرده به اسم مقیاس یا همون احتمالاً اسکیل که همونطور که از اسمش پیداست برای شرکت‌ها و کمپینایی که میره بالا و عمدتاً به خاطر ویزیت بالا سرویس‌ها داون میشه که این اتفاق تو ایران هم کم پیش نمیاد. این سرویس پاسخگوی این نیازه. اگر شما هم یه همچین مسئله‌ای تو شرکتتون دارین حتما با تیم پشتیبانی مقیاس و شرکت لیمو هاست تماس بگیرین، باشون مشورت کنین و ببینید که آیا راهکارشون به درتون میخوره یا نه. دم شما گرم. بریم سراغ پادکست. خب من آماده‌ام، هر موقع خواستیم میتونیم شروع بکنیم. بچه‌ها اگه آماده‌ان. عالی. جناب شهرام شکوری عزیز، شما زمانی که ما داشتیم دوم بازی میکردیم و پرینس بازی میکردیم تو داس، زمانی که فقط 10% شرکت ها از نرم افزار استفاده میکردن، یکی از شرکت های نرم افزاری ایران رو تأسیس کردیم. چطور شما جسارت کردید تو اون زمان که اصلا تقریبا حوزه سافر و نرم افزار خیلی استفاده هم تو ایران نمیشه، وارد همچین حوزه‌ای بشین؟ داستان طرفه نگار از کجا شروع شد؟ ببین واقعیت اینه که خب ما حالا دانشجوی کامپیوتر بودیم 2 نفر و حالا به قول یه دوستی میگفت ما که استارتاپ ها زیاد مد نبودن، ما حالت استارتاپی شروع کرده بودیم واقعا. چون تو محیط دانشگاه یه زیرزمینی بود، اونجا هم اتاقی بودیم 2 نفر و روزی 14 15 ساعت واقعا روزی 14 ساعت برنامه می‌نوشتیم. یعنی روال کارمون بود که مثلا تقریبا از 7 تا 8 شب شروع می‌کردیم می‌نوشتیم تا فردا ظهرش دیگه بعد می‌خوابیدیم یا بقیه کارامون می‌رسیدیم. و خب من چون قبلش چند سالی تو بازار کار میکردم، یعنی دیپلم گرفتم رفتم سربازی، بعد رفتم بازار، 4 سال بازار بودم و همیشه میگم مدیون دانشگاه بازارم. یعنی احساس میکنم اول یه لیسانس یا یه کارشناسی از بازار گرفتم بعد وارد کار شدم. خب نرم افزار رو دوست داشتم، با 2 تا دوستان نشستیم، آقای مهندس سپید و آقای مهندس رنجبری، نرم افزار رو با هم دیولپ کردیم و نیاز بازار بود اون موقع. بله همونجوری میفهمید تحت داس بود، حتی ما یه چند ماهی نرم افزار تحت داس نوشتیم. یعنی اول تحت ویندوز نوشتیم واقعیت، بعد دیدیم که بازار نداره برگردونیمش تحت داس. یه 2-3 ماه تحت داس نوشتیم، بعد گفتم خب چه کاریه دیگه، ما که میدونیم در آینده ویندوز میاد. ولی خب این فکر می‌کنم سال 95 بود اگه اشتباه نکنم، یه 1 سالی طول کشید تا این اتفاق افتاد ویندوز بیاد و جا بیفته. خب ایده هم که داشتم من چون تو بازار بودم که با اصناف خیلی کار می‌کردم، جای مختلف دیده بودم اینا حسابداری ندارن و خب این ایده رو اومدیم با هم مطرح کردیم که یک نرم افزار حسابداری بنویسیم بیشتر برای کسب و کارهای کوچیک، یعنی اس‌ام ها رو هدف قرار دادیم. نمیدونم ناخودآگاه ذهنی بودم، جالب بود مثلا دوره هم که جمع شدیم نشستیم صحبت کردیم و بنویسیم، گفتیم آقا این نرم افزار باید ظرف 5 سال اولین نرم افزار ایران باشه
اون در حقیقت آرزوهای جوانانه است دیگه که دو تا جوان دوره هم جمع میشن شروع میکنن اینا رو پرورش دادن و اینکه در دسترس همگان باشه. اینو یه یادداشت در حد 4 5 خط نوشته بودیم که حالا ما اون موقع نمیدونستیم، ولی بعدا متوجه شدیم این خودش یه چشم اندازی بوده برای ما که اومدیم این کار انجام دادیم. نرم افزار رو نوشتیم و حالا داستانش هم که 1-2 سال طول کشید تو بازار عرضه کردیم و جا بندازیم و فکر می‌کنم بعد 4 سال تقریبا فراگیر شده بود. یه بریکتوری روی در حقیقت ویندوز ایجاد شد، یعنی یه موج سواری ما کردیم روی ویندوزی که اومده بود تو بازار، چون نرم افزار تحت ویندوز بود. فکر می‌کنم تنها نرم افزار مالی بودیم که تحت ویندوز اومده بودیم بالا، حتی تو سگمنت خودمون. اولش خیلی مقاومت شد، خیلی اذیت شدیم، واقعا 1 سال من نمیتونستم بفروشم، مثلا 2-3 تا دونه فروختم، ولی بعد انگار یه دفعه شروع کرد وایرال شدن و توسعه پیدا کردن. حالا اون جسارت رو که من با دوستان استارتاپی هم صحبت می‌کنیم، این جسارت تو جوونا هست، یعنی ما موقع چون سنمون پایین‌تر بود نسبت به امروز خب خیلی جسارتمون بیشتر بود و الانم استارتاپ‌ها همینن. من با دوستانی که حالا استارتاپی که خودم دارم یا بعضا مشورتی باشون صحبت می‌کنیم، خیلی جالبه می‌بینم یه آرزوهای طلایی دارن، کارهای بزرگ می‌خوام که مثلا خود من بعضی موقع گوش می‌کنم میگم واقعا این فکر می‌کنه مثلا میرسه به این قله که الان داره فکرشو می‌کنه ولی خب ما این کارو کردیم به اون قله هم که فکر می‌کردیم رسیدیم. خیلی استارتاپ هم الان همین کارو دارن می‌کنن دقیقاً. یعنی خیلی جالبه برای خود من که بعضا می‌بینم اون چیزی که فکر می‌کنن رو دارن اجرا می‌کنن، پیاده می‌کنن. ماها یه مقدار با احتیاط بیشتری داریم نگاه می‌کنیم با اینکه خودمون همین مسیر رو رفتیم. الان تو چه اندازه‌ای طرف نگار داره فعالیت میکنه و آیا همچنان مثلا نرم افزاری که شما دارین راجعش صحبت میکنین، نرم افزار حسابداری هولو بله. که حالا حدس هم میزنم اسمش با اپل و اینا یکم ایده های تداخلانه داره. البته برای من مثلا جالبه تو اون بازه زمانی که شما وارد حوزه نرم افزار شدین اصلا چطوری میدونستین که نرم افزار یه آینده و یه بازاری داره؟ یعنی خود ویندوز 3 و 1 و 95 و اینا هم همچنان خودشون هم در حال سعی کردن این بودن که کامپیوتر رو اصلا بیان خیلی پرسونالایز بکنن. به قول بیل گیتس میگفتش که من آرزوم اینه که تو هر خونه یه کامپیوتر، یه پی سی تو هر خونه باشه، چون اون موقع نرم افزارها بیشتر دیگه در حالت مثلا شرکت‌ها اینا بودن. البته واقعا هم به نظرم انتخاب نرم افزار حسابداری نرم افزار انتخاب هوشمندانه‌ای بود، یه یوتیلیتی بود. اون موقع هم جزو اولین یوتیلیتی‌های کامپیوتر هم بود، یعنی من فکر کنم یا ساعت بود یا کلکولیتور و ماشین حساب بود. بعدش دیگه سعی کرده بودن این با شیتس و نمیدونم یه نرم افزار کل بود، نمیدونم چی بود، یه چیزی بود خیلی زمان قدیم. اول بار مایکروسافت اون رو به عنوان یوتیلیتی آورده بود بالا. ولی با توجه به این که الان زمان خیلی زیادی از اون موقع میگذره، الان سایز طرف نگار در چه اندازه‌ایه؟ آیا مالتی پروداکت، این چند محصولی هستین، پروداکت‌های مختلف دارین؟ آیا همچنان فعال در نوشتن نرم افزار جدید هستین؟ بله، من الان یه توضیح میدم. فقط اون سوال اول حل کنم. اول ببینید واقعیت همین جوری بود، یعنی ما نرم افزاری که نوشتیم، خب من زمانی که دیپلم گرفتم، خب طبق معمول خاطرتون باشه، بعد فکر میکنم شما جوان‌ترین ولی ما اون موقع مثلا کنکور 14 تا آیتم بیشتر نمیتونستیم بزنیم، یعنی خیلی سخت‌تر بود از یه جهتی. البته من جالبه که فقط کامپیوتر عمران زده بودم و خب قبولم نشدم، رفتم سربازی. یعنی علاقه خاصی به کامپیوتر داشتم نبود. من یه دونه از این فکر کنم کومودورا بود 386 یا 386 یکی از دوستان داشت، اونجا دیده بودم، انگار خاطرخواه این کامپیوتر شده بودم. ولی خب وقتی دانشجو کامپیوتر شدیم، خب اومدیم تو این فضای دنیای نرم افزار و آیتی و پروژه‌ای که دانشجویی می‌نوشتیم خیلی علاقه‌مند شدیم و عرض کردم چون اون بک‌گراند بازار رو داشتیم، خب این خیلی کمک کرد که اون مسئله رو پیدا کنیم. یعنی مسئله جدی که تو کشور ما بود این که خب خیلی از خرده فروشی‌ها یا حالا شرکت‌ها تولیدی‌های کوچک و متوسط با کامپیوتر کار نمی‌کردن، نرم افزار نداشتن. ما این مسئله رو حل کردیم. یکی دو تا نکته خیلی جالب داشت. یکی این که وقتی ما این نرم افزار رو نوشتیم، خب چون به اصناف ارائه میدادیم، این دوستان میامدن معمولا یه خورده فرمایشایی داشتن که چرا مثلا الان من نرم افزار فرش خریدم از شما، چرا سایز فرش رو نمیده؟ خب ما تو فرش مثلا ابعاد داریم، در حالی که مثلا اگه داریم مثلا کامپیوتر میفروشیم، خب یه دونه مثلا کانفیگ داریم، اگه داریم موبایل میفروشیم سریال داره، کانفیگ داره و الی آخر. این ما خورده از خود یوزرها که میگرفتیم براشون دیولپ میکردیم و ظرف 2 سال 3 سال، فکر کنم سال 80 ما چون 76 کار کردیم 77 رسمی شد شرکت، مثلا 76 تا 80 فکر کنم ظرف اون 3 4 سال ما نرم افزار رو برای مشاغل مختلف کاستومایز کردیم. یعنی برای هر شغلی نرم افزار داشتیم
و این خب یه برای ما کور کامپیتنسی همین الانش هم و یه برگ برنده بود اون موقع. همونجوری که شما اشاره کردید خب از موج سواری ویندوز استفاده کردیم، نرم افزارهای مالی نبود، کامپیوتر کمتر میشناختن، استفاده کردیم. گزارش‌سازی خیلی متنوع دونیم چون آبجکت اورینتد کار می‌کردیم، قبل تحت داس بود، ما خیلی سریع میتونستیم دیولپ کنیم و اومدیم خب یه تغییری هم ایجاد کردیم رو نرم افزارهای حسابداری که به جایی که در حقیقت از چون حسابدارا عادت داشتن اون موقع، الانم کم و بیش هست که یه سند میزنن بعد میان زمایم سند رو میدن. ما اینو برعکس کردیم، گفتیم زمایم سند رو بگیرید، خود اتوماتیک سند میزنه. اینم خیلی خوبه، یا امور مالی اتوماتیک گذاشتیم و از همه مهمتر کاستومایز کردن برای مشاغل مختلف. در حال حاضر جناب سهیل خان ما نزدیک به 1 میلیون مشتری داریم. 35% سهم بازار SME رو داریم، یعنی اسمال میدیوم بزینس ها. لارج بیزینس اصلا کار نکردیم، ادعایی هم نداریم اونجا، ولی تقریبا میتونم بگم تو هر فروشگاهی یا تو هر شرکتی تولیدی که برید تو این سایز باشن، از هر 3 تا یه دونش برای ماست دارن با محصول ما کار میکنن. همین الانم ما چند هزار تا فروش داریم، یعنی اینجوری نیست که بگیم مثلا این لاین عوض شده. جالبه که تو 2 ماه قبل رکورد زدیم حالا با توجه به این وضعیت اقتصادی. خوشبختانه همکاران من تو شرکت هولو هم برای دی ماه هم برای بهمن ما 2 تا رکورد جدید زدیم، یعنی رکورد سنوات قبلمون رو شکوندیم روی فروش، حتی روی تعداد مشتری و اینا. خیلی خبرهای خوبی بوده برای بچه‌ها. همین فکر کنم چند روز پیش جشنم گرفته بودن که چون رکورد میزنن، حالا یه جشن خودمونی داخلی و پاداشاش و اینا رو داریم. عرضم به حضورتون که بله هولو فعال داره این کار انجام میده و ما زنجیره ارزش رو کامل کردیم. مثلا یه هولو آکادمی زدیم که در حقیقت آموزش نرم افزار خودمون انجام میده. یه نرم افزار اثبات در کنارش آوردیم بالا، یه محصول دیگه است که چند هزار تا یوزر داره، فکر می‌کنم 7-8 هزار تا یوزر داره، ولی 7-8 هزار تا یوزر تو کار نرم افزاری مالی خیلیه. یعنی شرکتایی که کار می‌کنن میگن 8 هزار تا یوزر خیلیه. ما چون اون چند صد هزار تا رو داریم، اینو بچه‌ها به عنوان یه شرکت کوچیک میشناسن معمولاً، ولی اثبات اون توی میدل بیزینس فقط کار میکنه و یه مقدار تغییرات داره با نرم افزار هولو، چون هولو خیلی یکپارچه است، به صورت سیستم پیوندی کار میکنه. اگه بشناسید ارزم بزرگ شرکت هولوبان داریم که خدمات بعد از فروش هولو رو انجام میده. حدود 150 تا پرسنل، روزی 3 تا 4 هزار تا تماس رو هندل میکنیم اونجا. این گروه فناوری اطلاعات هولو بود با 300 و خورده نیروی انسانی که همکارای من هستن دارن کمک میکنن. یه گروهی هم از سال 1400 زدیم به نام گروه زنوآ، یعنی زنوآوری یا زنوبیا، و از 9 ما در حقیقت یه گروهی ایجاد کردیم. اینجا داریم روی AI و بلاک چین و اینا کار میکنیم. یه پلتفرم آوردیم بالا، مچ میکینگ اگه میشناسید قاعدتا، و خب باشگاه مشتریان و مچ میکینگ و ایونت و اینا رو با هم برگزار میکنه. اونم یه 2 سالی طول کشید، ولی امسال خوشبختانه یه چند تا پروژه قرارداد خوب بستیم، اونم خیلی حالش خوبه. در کل در مجموع ما هلدینگ طرف‌نگار 2 تا زیر مجموعه داره، گروه فناوری اطلاعات هولو با چند تا شرکت و چند تا استارتاپ، گروه زنوآ با 2 تا شرکت و 3 تا استارتاپ تو زمینه AI و بلاکچین. حدوداً 500 نفر همکارای من هستن تو مجموعه، تو کل این شرکت‌ها. حدود 1000 نفر تو نماینده‌ها هستن که دارن کار میکنن. ما تقریبا که نه تحقیقاً شهرهای بالای 200,000 نفر رو پوشش دادیم لحاظ خدمات بعد از فروش. خب تو کل ایران هم داریم خدمات دیگه. ارزم به حضورتون که حدود 15,000 نفرن فریلنسری با ما کار میکنن، دوستانی که حساب دارن با هولو کار میکنن یا دوستانی هستن که برای نصب و راه اندازی و آیتی منن. این در حقیقت حال حاضر شرکت ماست که حالا برنامه خیلی خوبی هم برای سال 1404 و 5 داریم که من فکر میکنم ان شاءالله خبرهای خوبی بشنویم از گروه فناوری اطلاعات هولو و خود هولدینگ. معمولا جناب شکوری داستان کارآفر اینا رو که میخونه آدم میبینه که چندین و چند بار سعی کردن محصولات مختلفی بسازن تا آخر به اصطلاح جکپات یکیش کار کنه و بگیره. داستانهای مثلا حتی مارک زاکربرگ فیسبوک رو میخونی، قبلش چندین اپلیکیشن برای دانشگاه هاروارد همین حالت دیتینگ و مچ میکینگ و اینا برای درست کرده بود. داستانهای ایلان ماسک مثلا وقتی گوش میکنی اون زیپ تور رو درست کرده بود. آیا این اتفاق شامل حال شما شد یا اولین محصولتون جکپات رو زدین؟ بالا میتونم بگم که جدی ترین محصولمون همین هولو بود. ما محصولات زیادی انجام دادیم، ولی خب اون نرم افزاری که حالا میگم تو بازار ما ایده‌اش رو داشتیم و بحث خود همین نرم افزار هولو منجر شد. این محصول از اول شروع کردیم، واقعا با این استارت زدیم، ولی در کنارش محصولات دیگه زدیم. مثلا یه محصول برای مرغداری زدیم، جواب نداد.
خوبم فروختیم. ما یه سالی فکر کنم 1000 تا 700 800 تا فروختیم. 100 خورده ای 100 خورده ای این محصول یه نرم افزار بعد تاکسی سرویس ها زدیم فروختیم. داشتیم مثلا موازی با این شاید مثلا بالای 20 تا محصول بوده که حالا تو سنوات مختلف ارائه دادیم، بعد نتونستیم جمعش کنیم. دلیلش هم خیلی واضحه است. مثلا ما نرم افزار مرغداری که دادیم بیرون، خب تو همون سالهای 70 و 80 دیگه، یعنی واقعا نرم افزار خیلی زمینش کم بود. ولی بعد خب شرکت تلاونگ که دوستان الان منم هستن، های مسئول خیلی هم محترمن، خب اومد یه نرم افزاری از خارج فکر کنم آورده بود و یه دقیقاً اتوماسیون کامل صنعتی مرغداری آورد، یعنی از درجه حرارت محیط و همه رو اتومات کرد دیگه. خب مسلماً چون فقط نرم افزاری بودیم نمیتونستیم رقابت بکنیم، ولی از گردونه خارج شدیم. از اینجور نرم افزارا داشتیم، نرم افزار کوچیک و بزرگ، یا مثلا نرم افزار دبیرخونه درست کرده بودیم، خیلی کوچیک و جمع جور بود، خیلی هم کاربردی بود. یه نرم افزار شارژ ساختمان داشتیم. ولی اینا به مرور رفت. این لاین اصلیمون یا اون مین منامون به قول بچه‌ها اون نرم افزار حسابداری هولی بود که ادامهش دادیم و همینجور توسعه پیدا کرد و اومده تا امروز. یه مقاله داشتم میخوندم، نوشته بود که ایده ها یا خوبن ادامهشون میدین یا بعدن خیلی سریع بیخیالش میشین، ولی پیچیده ترین و بدترین ایده هایی که نسبتا خوبن و شما ادامهش میدین و فکر میکنین که چون ازش دارین پول در میارین میشه روش زمان گذاشت و این باعث میشه که اون آدمایی که خیلی بلند پروازن نرن سر ایده های خیلی بزرگتر و شانسش رو جای دیگه امتحان کنن، به خاطر اینکه اون محصولی که ساختن داره همچنان بهشون پول میده و احساس میکنن که میتونن گنده ترش بکنن. وقتی این نرم افزار مرغداری رو میگین و بعدش میگین 1000 تا فروش داشت بعدم نبود، چه زمانی به این نتیجه رسیدین که آقا با توجه به که حتی مشتری هم داره و حتی یه ترکشنی هم پیدا کرده، اما اصلا بیخیالش شیم این نمیارزه؟ گوگل هم این کارو خیلی زیاد میکنه دیگه. گوگل هم کلی محصولای مختلف داره و خیلیشون رو تو سال میبنده. بله، من فقط اصلاح کنم، ما 100 خورده فروختیم، فکر کنم 170 80 تا. ولی خب خوب بود، چون حالا محصول یه مقدار گرونتری هم بود، برامون خیلی ارزش داشت و بالاخره هزینه ما رو کاور میکرد اون ابتدا. ولی واقعیت اینه که خیلی نکته مهمی آقای سهیل گفتید. یعنی یکی از به قولی آقای قفالیان اگه اشتباه نکنم یه مثالی داره، میگه مهمترین استراتژی نگفتنه. ما بعضی موقع تو این تله که شما اشاره کردید میفت، خود منم حتی این قضیه رو دارم، حتی جدیدنم یه نمونه داشتم. یه مسیری میریم احساسا میکنیم مسیر درست نیست و خطرات خودشو داره یا احتمال میدیم که موفق نشیم، ولی پافشاری میکنیم رو اون چیزی که چون خیلی سخت آدم میتونه از اون ایدهش برگرده و میخوایم ادامه بدیم. این معمولا بیشترین باخت، یعنی محصولی که میفرمه نسبتا خوب، اون معمولا یک کارو خیلی خراب میکنه و کارو سخت میکنه. نرم افزار مرغداری ما ارائه میدادیم، مشتری هم داشتیم، فروش هم داشتیم، ولی خب بعد دیگه مشتری میمدن مقایسه میکردن با محصولاتی که مثلا عرض کردم مثل تلاونگ و غیره، میدیدن خب اونا بهترن دیگه، برتری دارن. پس ما دو تا آپشن داشتیم، یا باید وارد اتوماسیون صنعتی میشدیم که ترای هم کردیم، رفتیم با یه شرکتی صحبت کردیم که سنسورها رو بذاره و وصل کنه به نرم افزار ما و بعد خب دوباره رفتیم جلوتر، دیدیم مثلا اون نرم افزاری که من میگم مثلا انرژی و مثلا تغذیه و سلامت مرغداری هم خودش لحاظ کرده. خب دیگه ما اینا باید مثلا یه کارشناس می آوردیم، عملا برای ما امکان پذیر نبود. دلیلش هم خیلی مشخصه، من چون 150 تا شغل رو پوشش میدادم نمیتونستم روی یه شغل واسطم و مثلا یه شرکت داشته باشم که تمام و کمال به مسئله سخت افزار و نرم افزار و اتومات کردنش و اینا همه بپردازه. بنابراین خود به خود از گردونه خارج شدیم. یعنی یه زمانی تصمیم گرفتیم، گفتیم حتی جالب باشه شاید براتون در نکته هم که شما میگید، گفتیم که یک سالی محصول میذاریم کنار، بعد فکرشو بکنیم چیکار کنیم صنعتیشو و الی آخر بعداً میاریم بالا. یعنی ما حتی یه صورت جلسه هیئت مدیرمون اون موقع بود که ظرف یک سال موظفیم دوباره نرم افزار مرغداری برگردونیم توی سبد محصولمون، ولی خب برنگشت دیگه. شاید عاقلانه ترین تصمیم همین بود که ما یک سال به خودمون تنفس دادیم و این باعث شد که متوجه شیم نه نباید این بازار ادامه بدیم. محصولات اینجوری زیاد داشتیم، عرض کردم حتی همین مثلا تو این اواخرم چند سال پیشم داشتیم یک محصولی که ارائه دادیم، دوباره دیدیم نه اون بازاری که ما فکر می‌کنیم نداره یا با بازار ما ست نیست. ببینید الان مهمترین استراتژی تمرکزه. یعنی آدم باید بدونه تو چه سگمنتی چی کار میکنه و تمرکز کنه. مثلا یه دوره یک دو تا از حالا همکاران من اصرار داشتن مثلا روی لارج بیزینس کار بکنیم،
یه ترای هم کردیم، یه بررسی هم کردیم، یه شرکت هم باش مچ شدیم، ولی خب اشتباه بود دیگه. ببین استراتژی ما اسمیه، نباید بریم تو اون فضا. این تمرکزه به نظر من خیلی مهمه. من فکر میکنم شرکت‌ها یا افرادی که حالا اصلا برنامه شخصی خود آدمم اینه، کسی که تمرکز کنه و اون اهدافش رو بدونه و دنبال اون باشه، خود به خود بالاخره انسان وقتی حرکت میکنه تو مسیر بیراه هم میره دیگه. ولی انقدر اون تمرکز داره رو هدف، برمیگرده دوباره، برمیگرده تو مسیر اصلیش. مثلا شخصی اگه یه نفر داره حالا هر چی میخواد قهرمان مثلا ورزشی بشه، بالاخره لابلاش به هممون شاید تجربه لابلاش خسته میشه، یه 4 روز باشگاه نمیره، یه مسافرتی میره، میگه اصلا من برم درسته غلطه. ولی اگه هدف خیلی مقدس باشه، پاش واسطاده باشه، بالاخره قهرمان میشه، بالاخره برمیگرده تو مسیرش. بالاخره اون انحرافا به نظر من طبیعیه. حالا تو محصول هم میتونیم بگیم اینا انحرافایی که از مسیر اصلی یک در حقیقت شرکت میتونه آدم پیدا بکنه. آره، اصلا یه جمله خیلی معروفی هست، میگن اگر خیلی بی انرژی شدین گیو آپ نکنین و استراحت استراحت کنین. کنه. آره، و این چیزی که ما اتفاقا خیلی کم بشن واقعا دقت میکنیم، و یعنی این محفلای فاوندرها و محفلای کارآفریناست که فقط هم میتونن به هم دیگه کمک کنن. خیلی سخته اگر این آدم این شبکه دوستایی که دارن همچنان همین کارو میکنن و نداشته باشه، واقعا کار کردن خیلی سخته. یه سوالی که تو ذهن من میاد، مثلا وقتی شما میگین ما رفتیم محصول مرغداری انتخاب کردیم، من روزای اول خیلی برام جذابه. حالا تا یه حدودی میتونم حدس بزنم که خب مثلا از یه جای کسی یه درخواستی وجود اومده، شما دیدین گفتین قطعاً بریم بزنیم. بله قطعاً. ولی با توجه به زمان اون موقع، آیا مثلا چیزی به اسم مارکت ریسرچ هم می‌کردین که بریم ببینیم تعداد مرغداری‌های کشور چقدره، ما در سال اول چقدر میتونیم بفروشیم؟ اصلا این ریسرچ هم نبود فکر کنم تو ایران. والا ریسرچ ها که بود قطعا. خب بالاخره مارکتینگ هم قدمتش بالاخره خیلی زیاد و دوستانم کار میکردن. ما به عنوان چند تا جوون دانشجو و حالت استارتاپی بلد نبود. یعنی بلد نبودیم باید بریم مثلا یه ریسرچ و تحقیقات کامل بکنیم. اگه تحقیق هم میکردیم تحقیقات خیلی دم دستی تر بود. مثلا راجع به مرغداری فکر میکنم اگه بله سمت مثلا خیابون توحید، اونجا مرکز این دفتری مرغداریا بود، این مرغداری که تو کشور بودن اونجا محل تجارت اتحادیه‌شون هم اونجا بود. مثلا ما رفتیم، بله یه نفر به ما رجوع کرد، نرم افزار خواست، نرم افزار هلو خرید در حقیقت، بعد انتظارات مرغداری داشت، ما دیدیم مثلا یه چیز دیگه است، براش تغییرات دادیم، توسعه دادیم، مثلا یه نرم افزار براش نوشتیم. و وقتی که با این دوست عزیز آقای اکبری نامی بود کامل شد محصولمون، خود ایشون به مرغداری دیگه پیشنهاد میداد، چون نبود دیگه. این فرست مارکت بودن آقای سوید خیلی مهمه. همین الانم واقعا میگم، حالا ما اون موقع سواد استارتاپی یا تکنولوژی رو نداشتیم، خب الان ولی درگیر این فضا هستیم. خیلی مهمه که مثلا یه نفر فرست مارکت باشه. اون فرست مارکت بودن مثلا توی این مرغداری که عرض کردم خدمتتون، یا نرم افزار مطب یا هر جای دیگه که ما تاکس سرویس رو کار کرده بودیم، یه یوزر میامد براش دیولپ میکردیم، بعد خودمون بنده خدا میامد کمک میکرد برای فروشش. دلیلش همین بود که مثلا هزینه پشتیبانی به ما نده، یا مثلا تغییراتی که میخواست ما براش رایگان انجام بدیم. خب ما اینا همکاری میکردیم. مثلا آقای اکبری که میگم، همین الان باشون دوستیم، ایشون هر چی تغییرات میخواست ما براش سریع انجام میدادیم، هزینه هم نمیگرفتیم. و این خب خیلی براش خوب بود. میگم من براتون جبران میکنم، من میفروشم براتون. خودش معرفی میکرد و این خیلی خوب بود. یعنی من فکر کنم 100 خورده ایشون مثلا شاید براتون جالب باشه، یه نمایشگاه مرغداری بود، ایشون غرفه گرفت، تو غرفه به ما یه کیوسک داد و خب اونجا ما مثلا 15 20 تا فروختیم. خیلی رابطه خوبی بود و کار میکرد واقعا. مارکت ریسرچ و اینا این معنای امروز نبود. جالب، من یه تجربه هم شاید الان بهتون بگم بد نیست. من همین الانم با استارتاپا که صحبت میکنم، واقعا زیاد اعتقاد به این مارکت ریسرچ و اینا ندارم. ببین اشتباه نشه، مارکت ریسرچ باید باشه، اصلا ردخور نداره، ولی بعضی موقع ما انقدر میریم تو فاز تحقیق یادمون میره میخوایم پیاده کنیم. یعنی مثل اون فردی که مثلا میشینه فکر میکنه رویاهاشو داره میبافه، انقدر داره فکر میکنه بالاخره عمل نمیکنه. یه ترکیبی از اون مارکت ریسرچ و تحقیق با عملیات میخوایم. یعنی من الان یکی از استارتاپام که حالا مشکل خورده بود الان احیا شد خوشبختانه تو همین 1 سال گذشته، واقعا وقتی ورود کردم دیدم اینا همش دارن بررسی میکنن، با مشتری صحبت میکنن، تحقیق میکنن، MVP هم در اومده ها. من تحت فشار گذاشتمشون که ظرف 2 ماه MVP باید بدم بیرون. و وقتی رفت زیر بار مشتری تازه متوجه شدن که تو محیط واقعی مشتری یه چیز دیگه میگه. و این خب تجربه‌ای که ما هممون داریم دیگه، قطعا بچه نرم افزار خیلی بیشتر، مثلا نرم افزار حالا بهتر از من میدونید شما قاعدتا و شنوندهاتون، نرم افزار این مقدار زاده ذهنه. یعنی مثلا اگه من بخوام یه سخت افزار مثلا یه موس بخرم،
مشتری که میگیرم میتونم بگم مثلا من دوست دارم شکلش اینجوری باشه، سیمش اینجوری باشه. ولی رو نرم افزار این دوست دارم ها میشه ضرب در مثلا چند نمایی دیگه. یعنی شما میتونید خیلی چیزا به ذهنتون خطور کنه که اون نرم افزار باید داشته باشه. بعضا هم در تضاده، یعنی مشتری به ما یه چیزی رو میخواد، 2 ماه بعد میگه منظورم این نبوده اونه و این تضاده هست. این خلاقیت، این که زاده ذهنه، یه کار هنریه دیگه. من به دوستان همیشه میگم نرم افزار مثلا یه کار نقاشیه، مثل شعر گفتنه. انسان میشینه فکر میکنه، یه ایده‌ای داره و ایدهشو میاره پیاده میکنه، بعد لذت میبره که این داره کار میکنه واقعا. خب همه اینا هست دیگه. پس من این تغییراتی که دارم انجام میدم، کاری که دارم انجام میدم، وقتی به بازار عرضه میکنم بهتر درکش میکنم. من میگم مارکت ریسرچ توی این فضای خلاقانه باید یه مقدار محدودتر باشه. مثال فکر نمی‌کنم یه نقاش حرفه‌ای که بخواد نقاشیاشو ارائه بده توی مثلا یه موزه‌ای بره خیلی مارکت ریسرچ کنه. ولی بعیده که اصلا ندونه فضای نقاشی کجاست، چه جوریه و مثلا چه کسایی دارن نقاشی میکنن، یا مثلا تو وین بهتر میتونه کار کنه یا مثلا توی یه شهر دیگه، یا یه موسیقیدان قاعدتاً به موسیقیشو میزنه، موسیقیش لذت میبره، یاد میگیره، فکر میکنه، از محیط میگیره، ولی واقعیت اون چیزی که خودش دوست داره میزنه. من فکر میکنم این تو خیلی کلیدیه، خیلی مهمه که استارتاپ اون چیزی که دوست داره باید بزنه. دقیقا خیلی باهاتون موافقم. اصلا اگه خیلی برید ریسرچ بکنین، دلایل انجام ندادن اون کاره بیشتر تو چشم میاد تا دلایل انجام دادنش. بعد از اون جسارت هم از همینجا میاد. یعنی وقتی زیادم تحقیق کنید آدم احتیاط هم میکنه. یعنی تحقیق زیاد نمیدونم قبول دارید، یعنی تحقیق زیاد احتیاط میاره. یعنی آدم فکر میکنه که نکنه اینجوری بشه. من تحقیق کردم مثلا 10 نفر قبل از من این کارو کردن نتونستن. اتفاقا بعضی موقع جسارت بیشتری داره، وقتی آدم کمتر تحقیق میکنه بیشتر میره وسط میدون. اصلا حالا تو ما جوونا مثلا دور و برمون رو نگاه میکنیم، با خودمون میگیم نگاه کن ببین کی پولدار شده. ما جوونا هم همینجوری البته. نه ما جوونا رو گفتم، شما هم شاملش شدید. میگیم نگاه کن ببین کی ثروتمند شده، کی پولدار شده. بیشتر از اینه که طرف مقابل رو نگاه میکنی و بعد نگاه میکنی میبینی بابا واقعا اصلا این کاره نیست. ولی اتفاقا به نظر من یکی از دلایلش همین این کار است. نادانی ندانستم این که اگر این کارو میرفت با تحقیق زیاد میکرد اصلا شاید خیلی واردش نمیشد. یعنی اون حالا به اصطلاح انگلیسیش کریزی بودنه، اون دیوانه بودنه است که باعث شده بره سمت اون کار رو انجام بده. همین که من دارم اینو صحبت اینو تکمیل کنم. ببینید من اعتقادمه، میگم زندگی تعادله. یعنی اگر تعادل بین هر چیزی برقرار شه برنده است. مثلا حتی توی کار ما باید بین کار و زندگی شخصیمون تعادل برقرار کنیم. بین ورزش و زندگیمون، مثلا نرم افزاری که داریم کار میکنیم، خب بین نرم افزاری که داریم کار میکنیم با تحقیقی که میخوایم بکنیم، MVP که داریم میزنیم با اصل بازار، اگر واقعا خیلی بریم همینجوری وارد بازار شیم شکست میکنیم. من اکثر استارتاپ ها همینجوری شکست میکنم. من استارتاپ دیدم اومده حتی ایدهشو به من نمیگم، من یه ایده دارم نمیتونم بگم، باید بیام ببینمتون، به شما اعتماد دارم. بعد که اومد باز کرد گفتم خب این که الان 10 تا هست. گفت امکان نداره. ما برو این سرچ کن مثلا این هست این مثلا تو ایران دارن کار میکنن. بعد خود شوکه شد. من اصلا فکر نمیکردم مثلا ایده من مشابه من زده باشن. ببینید پس اون تحقیق هم لازم داریم. ولی عرض کردم شاید کلمه کلیدیش تعادله. یعنی آدم بتونه تعادل برقرار کنه. حالا یه واژه‌ای هم هست به نام امبیدکستوری که قطعا میشناسید شما. امبیدکستوری میگه دو سو توانی. میگه ما باید بتونیم 2 تا موضوع متضاد و توانمند کنیم خودمون. یعنی من همزمان دوست دارم استراحت کنم، همزمان باید کار کنم، همزمان بخوام لذت ببرم، همزمان باید سخت بگیرم به خودم که بتونم موفق شم. ببینید اینا در تضاده. این دو سو توانی تعادل بین تضاداست. من بتونم این تضادا رو متعادل بکنم برندم. پس بین اون تحقیق و بازارم میونه فرمایشون اومدم برای اینکه بگم این تعادل رو برقرار کردم مونده. یه مقدار تحقیق، یه مقدار اجرا، اینا با هم دیگه در تعادل قرار بگیره. مثل انسانی که راه میره دیگه، در تعادل باید بتونه حرکت کنه. این بحث تعادل و حالا یا ورک لایف بالانس الان مثلا تو این چند سال اخیرم خیلی دارن راجع بهش صحبت میکنن، ولی من احساس میکنم یه برداشت بدی میشه همش. اونم به خاطر اینه که عملاً اونایی که دوست دارن باور تعادل رو داشته باشن یه کار درستی هم هست. همه ما به نحوی به هر حال، منم دارم ورزشمو انجام میدم، پادکستمو دارم درست میکنم، استارتاپمو دارم درست میکنم، با دوستام دارم میچرخم، خانواده‌مو دارم میبینم، سفرمو دارم میکنم، تعادل درش برقراره. ولی وقتی با دوستان این صحبتو میکنی من احساس میکنم بیشتر برداشت میشه که چون این بحث چند بارم تو این پادکست شد، مثلا ما چند نفر داشتیم توی این پادکست که خب طوری که ما با دنیای سیلیکون ولی آشنا شدیم و اینا و روزهای اول
گرایند کردن و حاصل کردن و صبح تا شب کار کردن و پروداکت رو سریع به مارکت عرضه کردن و نتیجه گرفتن و ایتریت کردن و تغییر دادن تا بتونی پروداکت مارکت فیت پیدا بکنی. یعنی یه جورایی اصلا کلمه تعادل معنی نداره. کلمه آره نداره. و من الان وقتی با صحبت میکنم آدما بیشتر فکر میکنم، البته خیلی خیلی اینو من باید تاکید بکنم که ما داریم راجع به حداقل دارم راجع به کارآفرینا و کسایی که واقعا آرزوی محصول به ارائه به بازار دارن. چون من این بحث رو چند نفر من دیدم انجام میدن که مثلا تعادل رو بیشتر میبرم به سمت اینکه آقا من اگه 9 تا 5 رفتم سر کار دیگه باید برم خونه به خانواده‌ام برسم. یعنی بیشتر به سمت سمت کار کردنش کمتره. من احساس من میکنم. یه نکته به نظرم بگم آقای سهیل. ببینید واقعیت اصلا به نظر من بزرگترین اشتباه ما انسان اینه که تو واژه ها گم میشیم. یعنی مثلا میگیم بنچمارکینگ، میریم رو بنچمارکینگ. مثلا یه زمانی تو ایران ایزو مطرح شده بود. ایزو همه میرفتیم ایزو میگیریم. یادمون رفت بود ایزو رو میگیریم برای اینکه سیستم و روش و فرآیندامون رو کنترل کنیم. ما میرفتیم ایزو میگرفتیم. EFQM میگیریم و تمام واژه‌ها که حالا خیلی هاشم خب از بالاخره از کشورهای مختلف داره میاد. یه نکته من دارم، من فکر میکنم که ما راجع به تعادل داریم صحبت میکنیم، ببین دنیا اقتضاییه، کجا داریم راجع به چه تعادلی صحبت میکنیم. من بازم تاکید کنم مثلا حالا موسیقی، ورزش، اینا خیلی مثال قشنگیه. مثلا من یه برادر داشتم، برادر کوچیکم، ایشون واقعا از مثلا 3-4 سالگی ما لب دریا میرفتیم شمال، حالا دوستان میرن دیدید این اسبا میبرن، این امکان نداشت با گریه بالاخره یه دونه از این اسبا رو سوار نشه. انقدر اینو دوست داشت، بالاخره اومد تو کارهای مختلف و یه چند سالم دور بود، بالاخره تو جوانی نوجوانیش قهرمان ملی شد تو اسب‌سواری. و جالبه چند سال گذاشت کنار، بالاخره الان پرورش اسب داره میده، یکی از کسایی که اسب خوب میشناسه. ببینید این چیزیه که درون اون فرد علاقه است. یعنی اگه یه نفر اهل ورزشه، قهرمان ورزشی میره، اصلا امکان نداره نشه، ولی بهاشو باید بده. اگر کسی اهل دوست داره کارآفرینی کنه، از همین جنسه. ما فکر می‌کنیم مثلا کارآفرینی یه چیز جداست، نه، کارآفرینی یه قهرمانی تو زمینه کسب و کاره، مثل ورزشه، مثل موسیقیه. شما قطعا دور و براتون بوده، من یه نفر میشناسم واقعا نمی‌دونم اصلا عاشق موسیقی از بچگی، اصلا هر جا میزد رو میز، بالاخره الان یه گیتاریست حرفه‌ایه، واقعا یه گیتاریست حرفه‌ایه. ببینید این من دیدم مثلا ایشون حالا ستار و تار و گیتار اینا رو میزنه همه رو، ولی روی گیتار خیلی حرفه‌ای‌تر. من جالب مثلا بعضی موقع حالا علی آقا نامی مثلا دیدم مثلا یه دفعه 10 ساعت 11 ساعت مادرش میگفت این داره موسیقی میزنه. ببینید چرا باید یکی 10 ساعت بشینه پای موسیقی؟ این تعادله که ما داریم میگیم، اون تعادله داره اتفاق میفته، ما واژه رو گم نکنیم. ببینید اون داره لذت میبره، اون داره از همون موسیقیه داره لذت میبره. یعنی دوست نداره با دوستاش بره بیرون. ما منظورم نیست با دوستات برو بیرون ورزش کن، همه اینا رو با هم تعادل برقرار کن. اون چیزی که لذت میبری و خود به خود توش تعادل داری ازش لذت. مثلا دوستانی که کارآفرینی میکنن معمولا از کار کردن لذت میبرن، از توسعه لذت میبرن، از ساختن لذت میبرن. من عرض کردم خدمتتون ما 2 سال توی محیط دانشجویی واقعا روزی 14 ساعت کار میکردیم. من بعضی موقع میگن نمیشه، ولی من ساعتش رو 2 بار گفتم نکنه اشتباه میگم. آدم به مرور زمان بعضی چیزا رو اغراق میکنه. میگم نکنه مثلا اینجوری، بعد میگم نه واقعا 14 ساعت داشتیم کار میکردیم، من هر چی حساب میکنم داشتیم کار میکردیم. ببینید 14 ساعت نرم افزار نوشتن که نمیدونی جواب میده یا نه، نمیدونی بازار میگیره یا نه، فقط عشق میخواد، فقط شما باید علاقه‌مند باشی، هیچ چیز دیگه به نظر من. یعنی شما میگی مثلا آقا یه افق دیده بودی که نرم افزار حسابداری میاد برنده میشه؟ نه، من واقعیت اون موقع فکر می‌کردم اگه یه شرکت 10 نفره بشم خیلی خوبه. اصلا آمال آرزو بود یه شرکت ثبت کنم 10 نفر بشم، دیگه کارامو کردم. این 10 نفر اصلا تو ذهن من چقدر کوچیک بوده اون موقع. ولی واقعیت همون موقع مثلا سمیه بود دفترمون، یه دفتر زیر زمین داشت، من کنار سمیه که رد می‌شدم یه فکر کنم بانک صادرات یا ملت این ساختمون رو نگاه می‌کردم، میگفتم یه روزی ما این ساختمون رو می‌خریم. یعنی آقا یه تضاد ها، از اون ور اقناع شدی به 10 نفر، از اون ور فکر می‌کنی مثلا یه ساختمون مثلا چند طبقه رو باید بگیری. علاقه داره کار میکنه. من عرضمو کامل کنم، این تعادله که من میگم به اقتضای زمان فرق میکنه. اگر من میخوام برم قهرمان ملی بشم، باید 2 سال 1 سال روزی 7-8 ساعت تمرین بکنم برم رو سکو. حالا اگه دوست دارم نگرش دارم، خب باید اینا ادامهش بدم دیگه. اگر خسته شدم خب میتونم برم توی یه کار دیگه انجام بدم، ولی خود به خود من فکر میکنم اون علاقه و انگیزه اینو کاور میکنه. بیشتر ارزمین بودی رو واژه‌ها گیری نکنید، چون واژه‌ها خطرناکه. به قول شما من دیدم میاد تعادل، بعد میگن آقا اصلا ما بیشتر داریم سعی میکنیم زندگی کنیم، مگه دنیا چند روزه؟ خب زندگی کن دیگه، برو قهرمانشو بیشتر لذت ببر. من کاملا با
حرفتون موافقم. من خیلی این تشبیه بیزینس به ورزش رو خیلی دوست دارم. حتی مارک کوبن هم یه کتاب داره به اسم How to win at the sports of business، یعنی چطوری در ورزش تجارت برنده بشی. برنده میشه. و خب واقعا هم هست. و حالا برخلاف این که تو باشگاه رفتن و ورزش کردن اگر بالانسش رو داشته باشی، یه بدن خوب و یه سلامت نسبی و خواهی داشت و مسلما وقتی میخوای بری قهرمان بشی خب خیلی خیلی پیچیده تره. بیزینس هم یه جوریه که جزوی از بروتال ترین و به اصطلاح یکی از خصمانه ترین ورزش هاست. یعنی واقعا حقیقت همه صبح تا شب دارن میجنگن، همیشه یکی هست که، یعنی حتی اگه شما بخوای ورک لایف بالانست هم نگهداری که نگهدار کسی کاری بهت نداره، ولی یکی 3 شب بیداره داره همون کارو میکنه و بهترم داره این کارو میکنه. دقیقاً. منم همین الان که دارم باهاتون صحبت میکنم ما تیممون درصد مثلا نزدیک 60% تیم ما به صورت دورکار و ریموت از کشورهای مختلفن و الان من اومدم دبی و جمع کردیم بچه‌ها رو. الان 5-6 نفر تو این خونه ایم. الان بچه‌ها تو اتاقاشون دارن کار میکنن اگه خواب نباشن و ما صبح تا شب کار میکنیم. یعنی ما تا 4 صبح بیداری میخوابیم و دوباره 9-10 صبح پا میشیم و دوباره داریم کار میکنیم. دلیل اولش اینه که خب دوست داریم، لذت بخش، حال میکنیم، از ساختن لذت میبریم، یعنی به زور این کار رو داریم نمیکنیم. و 2 خب برنده شدن خیلی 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 جذابه. من حالا دوست دارم یه مقداری برگردیم دوباره به همون سالهای اولیه. من یه سری سوالی داره تو ذهنم هست که دوست دارم ازتون بپرسم. خب شاید کسایی که الان دارن این پادکست رو گوش میکنن و حتی این بچه‌هایی که من دارم جواشون صحبت میکنم، من امروز تولدمه. امروز من 37 ساله شدم. تبریک میگیم پس. مبارک باشه. ممنون، متشکرم. ما شیرینی از دوستانتو میگیریم اینجا. ممنون. ان شاءالله یعنی بچه‌ها بدن شیرینی و اگر ما شیرینی نخوان. همینجوری حالا داشتیم راجع به سنامون صحبت می‌کردیم و من الان وارد 37 سالگی شدم. بچه‌ها الان 24-25 سالشونه خیلیاشون و خیلی جوان‌تر از منن. یعنی وقتی من میگم ما جوونا، من خودم هم راستشو بخواین از این مدار کردم بیرون ها. یعنی من دیگه نزدیک آره من دیگه نزدیک 40 ساله من نشدم بگن یک جوان 40 ساله، من نشیدم این جمله رو. منتهای مراتب مثلا خیلی جالبه، مثلا بچه‌ها خیلی هاشون مثلا اسم مای اسپیس رو نشیدن. مثلا من بعضی موقع با بچه‌ها صحبت میکنم یه سری مثالایی میزنم، یه سری چیزا رو اصلا نشنیدن. فیسبوک حتی نشیدن. یکی از بچه‌ها اونجا حتی فیسبوک هم نشنیده بود و برام خیلی جذاب و جالب بود و شاید براشون درک این که وقتی ما توی زمانی که شما تو زمان 24 سالگی خودتون داشتین این نرم افزارا رو درست می‌کردین، چیزی به اسم اینترنت برای دیستریبیوت کردن و پخش کردن محصول وجود نداشت و این خودش اصلا مسائل خیلی خیلی سنگین رو به بار می‌آورد. یعنی شما مثل الان که استارتاپ‌ها سریع لایو میشن، پوش میکنن و تغییرات سریع میره بالاتر و یوزرها تست میکنن و اگر اشتباهی شد دوباره ریورت میکنن، تغییر رو درست میکنن، میرن بالا. شما عملا ساختن نرم افزار در اون بازه زمانی عین ساخت سخت افزار بود. یعنی محصولی که شما شیپ کردید، محصولی که شما دادید دیگه رفته دست مشتری و اینترنتی هم نبود که حتی بتونین آپدیت هم بفرستین. بنابراین من چیزایی که خیلی دوست دارم، یکی این سوالو خیلی دوست دارم راجبش صحبت بکنیم، چون شما باید حتما محصول رو به یک MVP تقریبا خیلی مناسبی میرسوندین، به اقتضای اینکه میدونستین خیلی براتون هزینه داره پخش کردن این. یعنی حالا من فکر میکنم که شما شبیه چیزایی که منم خب از اون نسلی میام که ویندوز رو میرفتیم از تو مغازه با یه پک گنده میخریدیم. بله. و ساخت یه همچین محصولی که میدونین فرستادن آپدیت براش سخته، فرستادن فیچرهای جدید شاید بره برای سال آینده، شاید بره برای چند سال بعد و اصلا کلن هزینه شیپینگ خیلی زیاده، هزینه درست کردنش خیلی زیاده و با توجه به اینکه اصلا الان هم مثل وب نیست، اینترنت من یادم روی ویندوز بکورد کامپتیبیلیتی و این که اصلا شما حالا ممکنه این روی سیستم کار کنه، روی سیستم دیگه کار نکنه، این با مادربرد این مشکل داره، این با سی پی یو این مشکل داره. تو اون بازه زمانی شما چطوری میتونستین که یه محصول کامل ببندین MVP شو، یعنی A to Z شو کاملا؟ چون ما الان خب همین الان البته یه مقدارم راستش بخواید خودتون در جریانین، یکم
پیچیده تر شده ساخت نرم افزار، یعنی خیلی خیلی پیچیده شده. یعنی مثلا فقط 30 نفر آدم میخوای که فقط یه وبسایت بیارن بالا با 1000 تا تکنولوژی جدیدی که الان اومده، فرانت اند نکست جی اس باشه، نمیدونم AWS ستاپ بکنه، اینجوری که بابا من قبلا یه هاستینگ می‌خریدم همه رو می‌ذاشتم رو با FTP فایلمو آپلود می‌کردم مثلا. بله. واسه همین چطوری تو اون بازه زمانی شما میتونین یه همچین چیزی رو مدیریت بکنین و محصولتون رو بدین بیرون و بعد اصلا دیگه مارکتینگ به شکل وب و اینترنت نبود، حالا تعداد کلیک، گوگل ادز خیلی پیچیده تر از این صحبت‌ها بود. ببینید یعنی شما به اضافه این که تونستین نرم افزار رو بسازین، باید در چند جای دیگه هم میتونستین اکسل کنین. بله اصلا شاید بحث بازاریابیش خود پیچیده، خیلی پیچیده‌تر از خود نرم افزار میشد اون موقع. ببین واقعیت اینه که اتفاقاً اکثرا من سخنرانی یا مصاحبه که دارم این دوستان میپرسن، میگن از جمعیت که بپرسید حتما این دوستان جدید میگن زمان شما خب خیلی خوب بود، راحت بود و اینا. من میگم فرق نمیکنه واقعا چه زمان ما، چه این زمان، چه زمان آینده. هر کدوم در حقیقت اون ویژگی خودشو داره. مثلا همونطور که شما اشاره کردید اینقدر دردسرای مثلا بک‌اند و فرانت و نمیدونم معماری مثلا حالا ما ریاکت و فلان و بیستار اینا خب اون موقع نبود، اینقدر پیچیدگی نداشت نرم افزار. ولی شما رو کانفیگای سیستم همین پیچیدگی رو داشتید. یعنی من یکی از دلایلی که الان ما سیستم پشتیبانی اون عرض کردم مثلا چند هزار تا تماس در روز داره، به خاطر اینکه از اون اول ما عادت کردیم یه سری خدمات بدیم، باور کنید 5% یا شاید هم کمترش مربوط به نرم افزاره، بیشتر سخت افزار، کانفیگای سیستم. مثلا من نرم افزار فروخته بودم، خب مشتری تماس میگرفت یا برمی داشت میامد، ما کیس به دست بودن دیگه، با کیس پا میشدن میونن شرکت. واقعا این بود. یعنی من یکی از چیزایی که خیلی هم طول کشید فکر کردم حلش کردم این که مشتری بدون کیس بیاد، یعنی کیس نیاره و خیلی برامون سخت بود اون موقع، نمیشد دیگه بعد کیس رو میآورد ببینیم چیه. ما با سیستم ست کردن خیلی کار مشکلی بود. مثلا خاطرم از پرینترهای استایلوس بود که اون موقع HP داده بود بیرون. خود این پرینترها درایوراش تو ایران کار نمیکرد اگه اشتباه نکنم 350 هم چیزو. ما متوجه شدیم که مثلا با درایور 350 رو باید بری 570 نصب کنی، اگه اونو نصب کنین کار میکنه مثلا پرینت میگیره. مثلا از اینجور مسائل بود. یا مثلا خاطرم هست مثلا گیگابایت اگه اشتباه نکنم تیکس 5 یه تیکس 5 بود مال شرکت گیگا بود، مادربرد بود، اینا رو کشش ایراد داشت. مثلا باور کنید ما مثلا بالای 100 تا مشتری درگیر شدیم توی سال تا فهمیدیم که این به خاطر کش این مادربرد داره اشکال ایجاد میکنه، اصلا به ما هم ربطی نداشت. یه ویژگیای مثبت بود، یه ویژگیای منفی دیگه. MVP در آوردن اون موقع خیلی سخت‌تر بود، چون باید کامل تقریبا کار در می آوردی میرفت زیر بار. مثلا تو اون RTL که ما الان میشناسیم شما دیگه نمونه آزمایشگاهی نداشتی، باید میرفت تو بازار کار میکرد. واقعا الان خیلی راحت تره. بازاریابی اون موقع یه راحتیایی داشت، سختیایی داشت. مثلا راحت تر یا بهینه ترش این بود که خب شما رقیب خیلی جدی نداشتید. داشتیم ما اون موقع من خاطرم هست مثلا حالا اسم نیارم، ما دوستا از رقیبایی که الان تو بازارن از ما 10 سال قدیمی تر بودن. یعنی ما 77 تاسیس شدیم، اون دوستان 66 تو همین سگمنت ما داشتن کار میکردن، پس رقیبم داشتیم. یا مثلا سال 80 ما یه آمار در آوردیم تو هر کدوم از این صنفا ما چند تا رقیب داریم، یعنی مثلا بالای 500 600 تا رقیب داشتیم جدی. ولی ببینید رقیبات یه مقدار کنارتر بود، تو این حجمه فضای سایبر نبود که شما مثلا صبح یه دفعه یکی میامد وایرال میکنه. الان اینجوریه دیگه، یه مقدار فضای رقابتی فرق میکنه. اون موقع مشکلات خودش رو داشت. تو بازاریابی به نظر من خیلی سخت بود، چون شما باید از بازاریابی سنتی استفاده می‌کردیم، مثلا تراکت پخش می‌کردیم، نمیدونم میرفتیم تو بازار ویزیت می‌کردیم، خیلی کار مشکلی بود. ولی از کردم اون فرست تو مارکت ما رو نجات داد. یعنی هر یه در حقیقت مشتری که از ما می‌گرفت میشد یه یوزر خوب برای ما و اون یوزر فرندلی بودن نرم افزار ما کمک می‌کرد و ایشون اصلا اکثر بازارا من اینجوری به دست آوردم. مثلا یک محصول تو بازار آهن فروختم، بازار توکل مثلا شمیرانی فروختم که الان کانادا نشون تا چند روز پیشم صحبت می‌کردیم و این اون یه نفر که استفاده می‌کرد انقدر راضیش می‌کردیم، انقدر تعهد داشتیم بهش. شاید این کلمه تعهد خیلی خوب باشه، یعنی کلیدی اینجا. انقدر ما برام مهم بودیم مشتری، من حتی گفتم بچه‌ها به هیچ وجه پس نگیرن. انقدر پس نمی‌گرفتیم، نیاز مشتری رو رفع می‌کردیم، نه پس نگرفتن امروزا. گفتیم پس نگیرید، باید ببینیم چیه، چرا بخواد پس بده. انقدر من سر کله می‌زدم با این که محصول برای مشتری درست می‌کردم. و این خودش باعث میشد مشتری احساس بکنه که خب من خیلی به سرویس دادم. یعنی مثلا اون موقع من آیا سوال نرم افزار گفتم 25000 تومان، حالا زمان خودش ارزون بود. یعنی مثلا الانم شما مثلا فرض کن نرم افزار بدید نمیدونم مثلا 2 میلیون تومان، خیلی ارزونه. و
اون نرم افزاری که میگرفتن باور کن مثلا 25 تومن حداقل یه موردشو که کارخونه ماشین سازی بود، من یادم حدود 300 400 هزار تومان ما هزینه کردیم تا بالاخره اشکال مشتری پیدا کردیم و حل کردیم براش. ببینید ولی اون باعث میشد که من باگ خودمو میگرفتم یعنی تعهدی که من مشتری داشتم باگ خودمو میگرفتم، محصول خودمو دیولپ کردم و اینا کمک میکرد. یه سبک خاص خودش بود دیگه. الان خب فرق میکنه، الان محصولو باید در حقیقت مارکتینگ دیگه مدلش فرق کرده، باید وایرال کرد، سایت میزنن، یعنی اصلا روش‌ها خیلی متفاوته. به نظر من هر کدوم ویژگی خودشو داره، ولی شاید اینجوری ببندم این موضوع رو که واقعیت تو هر زمانی به اقتضای زمان ویژگی‌های خودش باعث میشه ما بتونیم یه پوزیشنی تو بازار برای خودمون بسازیم. یه مقدار کار خلاقانه است، یعنی من فکر می‌کنم مهمترین موضوع اینه که ما بتونیم با خلاقیت محصول بسازیم، با خلاقیت ایده‌مون رو دیولپ کنیم، با خلاقیت ارزم بزرگ شما که بازار رو پیدا کنیم، بازار رو توسعه بدیم، مارکت رو فیت کنیم. یعنی اینا حتی خود مارکت فیت کردن که ظاهرا یه روش خیلی مثلا مشخصی داره، به نظر من نداره. مثلا کاملا یه کار خلاقانه است، یعنی شما باید بری بدونی اصلا کجای بازار رو دست بذاری و چجوری فیت کنی تو بازار. از این جنس دیگه. حالا یه سوالی که من الان دارم اینه که شما همچنان نرم افزاراتون نصب باید بشه یا اصلا وارد کلاود و وب بیسش کردین اینا رو؟ ببینید اصل نرم افزارمون که همچنان تحت ویندوز و بعد نصب بشه، ولی نصبش خب مثلا دانلود میکنن، نصب میکنن. ما یکی از کاری که کردیم تو کرونا آوردیم رو سایتمون و دانلود شد و شاید براتون جالب باشه ما 4 5 هزار تا یوزر خارج از کشورم داریم. یعنی ما وقتی همون سال اول کرونا که یادتون باشه لاک داون شده بود، خیلی به هم ریخته بود همه چی، ما خدمات پشتیبانیمون رو برده بودیم روی در حقیقت فضای سایبر، ولی در حقیقت نرم افزارم گذاشتیم اونجا که بتونن دانلود کنن، ولی بعد دانلود کنن نصب کنن. ولی مثلا از نیویورک دیدیم دارن استفاده میکنن، از مثلا تو لندن یه داروخانه داشت استفاده میکرد. برامون جالب بود، ایرانیایی که خارج از کشورن نصب میکردن، استفاده میکردن. ولی باید نصب بشه. ولی وب بیس و اینا هم نوشتیم، بیشتر یه سری وب سرویس اضافه کردیم بهش. یه کاری همون سال انجام دادیم، فکر می‌کنم کرونا سال 99 بود اگه اشتباه نکنم شمسی. ما اومدیم یه مایهولو نوشتیم، در واقع یه ایجنتی بود که وصل میشد به دسکتاپ ما، در واقع وصل میشد به نرم افزار. اون کاملا وب بیس بود. یعنی اومدیم چیکار کردیم، یه ایجنت درست کردیم که از نرم افزار دسکتاپ وصل میشه به مایهولو. رو مایهولو چون اطلاعات رو میآورد اونجا، ما اونجا میتونستیم به استارتاپ ها وصل شیم، به فضای سایبر وصل شیم، بحث مارکتینگ، بحث ریپورتینگ، مثلا به مشتری‌ها میومدن به مایهولو وصل میشدن، میتونستن از هر جای دنیا اطلاعات بگیرن، گزارش بگیرن، یا مثلا حتی اطلاعات وارد کنن. این کار رو انجام دادیم. ولی واقعیت اینه که همین الانم من همچنان اعتقاد دارم که به خصوص تو فضای ایران حداقل ما بازم یه چند سالی جا داریم که مردم بخوان دیگه مثلا نرم افزار مالیشون رو بیانن ابری کار بکنن، کلوب بخوان کار بکنن. حالا بحث‌های زیادی از بحث‌های مالیاتی هست، از بحث‌های امنیت اطلاعات هست، چون ما اینو داریم. بخاطر ما نرم افزار حسابداریه. مثلا خیلی از دوستان که نرم افزار حسابداری کار می‌کردن، من خودم اینو خیلی زیاد دیده بودم که مثلا روی دستگاهشون اینترنت هم بوده یا نرم افزار تحت ویندوزه، ولی خب چون اینترنت بوده تو فضای در حقیقت سایبر داشتن کار میکردن، مثلا هک شدن و خیلی هم این اتفاق افتاده بود. ما دیده بودیم که بهشون پیشنهاد میدادیم جدا کنن اینترنتشون رو. یه مقدار هنوز این فضا هست سوال کن که مردم زیاد دوست ندارن هنوز با نرم افزار کلود کار کنن به خاطر نگرانیشون رو دیتاشون. حالا بحث‌های تکس و اینا هم که اضافه بر علت، مزید بر علت. ولی خب به این سمت داره میره دیگه. یعنی تکنولوژی یه چیزیه که بالاخره اتفاق میفته، بالاخره یه جا همه باید سوئیچ بکنن برن سراغ. ما نرم افزار کلود داریم، الان وب بیس داریم، وب سرویس بیشتر داریم، با ایجنت مایهولو داره مشکل مشتریام حل میکنه. ولی توی برنامه‌تون هست که به مدل سابسکریپشن و حالت سافر از سرویس تبدیل بشین؟ اون موقع فکر می‌کنم حتی دیگه خیلی فکر کنم بیشتر مسئله قدیمتون بوده که بخواید با کپی رایت و بازارهای قاچاق نرم افزار رو اینا بخواید دیل بکنین. ولی آیا تو برنامه‌تون هست که یعنی فکر کنم یه تهدیدی هم از شرکت‌ها و استارتاپ‌های نوپاتر و جدیدتر باشه که بتونن با یه روند جدید و با یه اینفورمیشن آرکیتکچر جدیدتر بیان و یه تهدیدی برای نرم افزاری که تحت ویندوز باشن. بله، ما الان یه محصولی داریم از کلام کلاود، اون وب در حقیقت از سرویس میتونیم کار بکنیم. اونو لانچش نکردیم، یعنی تعداد مشتری محدودی دارن باش کار میکنن. محدود که میگم در حد چند صد تا هستن که دارن با این محصولم کار میکنن، ولی لانچ عمومی نکردیم که بخوایم خیلی در حقیقت بیایم بازارشو باز بکنیم. ولی بله الان استارتاپ ها بیشتر دارن روی این مدل کار میکنن. اینور رو زنو از کردم، زنو چون یه پلتفرمیه که اصلا تو فضای
در حقیقت کلود آوردیم بالا، اونجا کاملا سیستم از سرویسه. شما اول طرف نگار رو ثبت کردین یا اول هلو رو ثبت کردین؟ یعنی اول با این تفکر این که ما میخوایم بریم چندین اپلیکیشن درست بکنیم، یا اول با ایده هلو شروع شد و بعد گفتیم میریم چندین اپلیکیشن دیگه هم درست میکنیم؟ ببینید ما شرکت که تأسیس کردیم، یعنی قبل از تأسیس با دوستان نشستیم صحبت کردیم، خب اسم هلو رو انتخاب کردیم. هلو هم چون خیلی میپرسن شما اولین نفر هستید، نپرسید، من خودم میگم میگن که چرا هلو گذاشتید، میگم خب به خاطر همین چرای شما، چون بالاخره برند باید یه چرایی داشته باشه دیگه. و هلو خب شعار ظاهر زیبا هسته محکم بود و هست. یعنی تو حسابداری که اون موقع که ما داریم صحبت میکنیم، خود شما هم ابتدا اشاره کردید، اصلا نرم افزار که میامد روی مثلا توی محیط کاری وحشتناک بود. نه یه چیز عجیب غریبی به نام کامپیوتر هست و یه نرم افزاری، و ما یه موزیکی داشتیم، یکی از مشتری اعتراض کرد میگفت این استرس به من میده، اینو بردارید. یعنی موزیکی که میخورد نرم افزار بیاد بالا استرس ایجاد میکرد. در این حد مردم غریبه بودن با نرم افزار. ولی خب اون ظاهر زیبا هسته محکم خب برای نرم افزار حسابداری خیلی ایدئال بود. چیزی که کمتر میدونید هلو یک میوه ایرانیه. قطعا فکر کنم میدونید مثلا پیچ که ما میگیم، پیچ از همون پرشیا داره میاد، یا مثلا فکر میکنم اسپانیایی اگه اشتباه نکنم هلو رو پرسیا میگن، یا پرتغالی از این جنس، پرسیا، پرسیانا، پرشیا، پیچ. این هلو یه محصول کاملا ایرانیه و این خب انتخاب خیلی خوبی بود از لحاظ اسم. ما اسم شرکت رو همون اول گذاشتیم طرفه نگار. طرف هم به معنی شگفت انگیز، نگارم خب یه استعاره از نگارش و برنامه‌نویسی داره و خب با اون دیده مثلا تو سن در حقیقت استارتاپیمون میگفتیم خب یه طرفه نگاریه دیگه، یک نرم افزاری داریم مینویسیم که خیلی طرفه است و خیلی خاص باشه و اسمش هم هلوه. بعد که اومدیم جلو، فکر کنم بعد از 5-6 سال دیدیم مشتریامون خب تعدادشون رفته بالا، شرکت هلوبانو زدیم. خب آموزش می‌خواستن، شرکت آکادمی هلو، حالا به اسم آکادمی هلو نبود، به اسم دیگه زدیم که بعد تغییر نام پیدا کرد. مثلا توسعه خدمات هلو بود، توسعه مثلا آموزش هلو بود، اینجوری بود. مرکز مشاوره، مؤسسه مدیریتی مشاوره هلو که کار آموزش انجام میداد. بعد اینا رو اومدیم یه شرکت زدیم به نام طرفه نگار و اینا رو آوردیم ذیلمون که الان طرفه نگار اینجوری ایجاد شده که الان خب دو تا هلدینگ، یعنی هلدینگی که خود دو تا زیر مجموعه داره که هست کرد. ولی با هم ایجاد شده خلاصه. در باب انتخاب اسم هلو من حتی داشتم بهش فکر میکردم که یه مقداری هم مثلا اسلوگن یا شعار سازمانیتون میتونه مثلا هلو بپر تو گلو به عنوان سادگی استفاده از اپلیکیشن باشه. نمیدونم، حتما به همچین چیزی فکر کرده بودید؟ اصلا ما مخصوصا تو بازار که فرستادیم این فکرشو نمی‌کردیم، ولی وقتی تو بازار رفت دقیقاً این اتفاق افتاد. یعنی مشتری‌ها میگفتن این نرم افزار ساده است دیگه، میگفتیم بله ما همون هلو برو تو گلوه دیگه، میگفتیم آره به همون سادگی. و جالبه که جواب سوال این کار کرد، این خیلی کار کرد. یعنی مردم اینو دوست داشتن که آقا این ساده است، روونه و اون هلو برو تو گلوه دیگه، و این جواب داد واقعیت. چجوری دیمند براش ایجاد کردین؟ چجوری براش تونستین درخواست ایجاد کنین که این اپلیکیشن رو بخرن ازتون، مثلا یه جایی مثل بازار رضا؟ ببینید خب موقع بازار رضا تو خیلی فعال بود دیگه، خاطرتون باشه میشه گفت شاید تنها مرکز، یا تنها نبود، واقعا بگم تنها مرکز کامپیوتری یا حداقل معتبرترین بود. خب ما اینو پکیج کردیم، یعنی یه کار خلاقانه که انجام دادیم، عین مثلا همون ویندوزی که شما میگید تحت پکیج بود، یه پکیج درست کردیم براش و این پکیج رو بردیم تو فروشگاه گذاشتیم. و خب فروشگاه وقتی اینو پشت ویترین میذاشتن، خب مردم میومدن میدیدن مثلا حالا پکیج‌های دیگه هم بود، مثلا نرم افزار مختلف، حالا معمولا با حساب بود، حالا حسابدار و حسابیار و حسابران و حسابان و از این داستانا زیاد بود. میدیدن اون وسط یه دفعه یه هلوه، مثلا شما نگاه می‌کردی 6 تا پکیج یه هلو وسط، خب این چیه؟ و این سوال خوبی بود، اون چرا است که ما دنبالش می‌گشتیم. اسم خاص بود. خب میدونید الان مثلا واقعیت ما اینو خیلی تحقیق نکرده بودیم، میگم به نظر من خیلی چیزات ذاتیه و یه مقدار خلاقانه است. خب هلود اون مثلا تکسیلابی 3 تا حرف بیشتر نیست، حروف صدادار آخرش، اسم خاصه. ببینید یعنی تمام ویژگی‌های یه برند رو داره. مثلا اگه شما دقت کنید الان سیستم استارتاپی جدید مثلا میذاره فیلیمو، چرا او میذاره آخرش؟ به خاطر صدادار بودنش. ببینید یعنی این الان دیگه مصطلح، خب حالا ما نمیدونم بگم شانسی یا بگم بالاخره دوست داشتیم این اسمو، که خیلی هم حالا مسئله داشتیم، یعنی چند روز بحث می‌کردیم که اسمو بذاریم یا نه. ولی بله اینا کار میکرد. بازارم همینجوری که عرض کردم، یعنی 2 تا روش داشتیم، یکی این که تو بازار پخش کردیم به عنوان پکیج، و من تو بازار یاد گرفته بودم که عرض کردم دانشگاه بازار اول پاس کردم
من تو دانشگاه بازار واقعی تو صنف‌های مختلف که بودم یاد گرفته بودم که محصول امانی نباید بذارید. محصول امانی به قول خود بازاری میگه محصول امانی ذلیله و نمیذاشتن. خب قبل از اینکه من شرکت بزنم این شرکت پخشم زده بودم با یکی از دوستان تو خیلی تو پخش قوی کار کرده بودم و میدونستم مثلا اون موقع ماساژور و رستشویی رو اینا پخش میکردم و میدونستم این بازاره چجوریه. من این کارو کردم، یعنی یه هفته با بازار رضایی درگیر بودم تا بالاخره غیر امانی گذاشتم و محصول اینا خریدن. به هر کدوم هم 2 تا دادیم. وقتی 2 تا کاسب وقتی میخره خب میفروشتش دیگه، میذاش تو ویترین که بفروشه زودتر. وقتی میفروخت محصول بعدی. خب با این بریکتوره با این موج ویندوز هم همراه شده بود. کسی که میومد دنبال ویندوز اکثرا داس می‌خواستن، تا به ما زنگ می‌زدن میگفتن اگه تحت داس دارید بیارید. ولی تک و توک بالاخره مثلا همین آقای شمیرانی که میگن پاساژ توکل قطعات الکترونیک بود، ایشون خب خیلی میرفت سنگاپور میومد و خب اونجا دیده بود ویندوز و اینا کار میکنن و اصلا اومد گفت من اصلا ویندوز میخوام. خوب شما دارید، هیچکی نداره. ببینید یعنی این فضا ایجاد شد. یه بحث این بود که حالا تریکای بازاریابی خودش هم داشت دیگه. مثلا مشتری میفرستادیم، کسی زنگ میزد به ما میگفتیم برو حتما از بازار بخر، خودمون مستقیم نمیفروختیم. حتی محصولاتمون که ذره بیشتر شده بود به بازار کارت داده بودیم به دوستان و همکارایی که تو بازار زال و موقع بازار ایران و اینا باز شده بود، میگفتیم هر محصولی خواستن شما این کارت رو امضا کنید بفرستید دفتر ما میفروشیم، پورسانت شما رو میدیم و این کارم میکردیم. و بعد از چند مدتی اعتماد شده بود، میگفتن که خب مثلا جدی اینا پورسانت ما رو میدن. خب تو بازار بالاخره یا اعتماد هست یا نیست دیگه. یه لاین این بود روش‌های بازاریابی سنتی که حالا من یاد گرفته بودم تو بازار واقعی. یه لاین هم عرض کردم هر کسی میومد ما محصول رو براش دیولپ می‌کردیم، اون چیزی که نیاز داشت براش می‌ساختیم. انقدر این کارو قوی انجام میدادیم و پای کارمون وامیستادیم که خود این فرد معمولا تو بازار خودش میفروخت. یعنی هر کدوم این دوستانی که من میگم باور کنید آقای سوئیل، مثلا همین پاساژ توکل که میگم فکر می‌کنم آقای شمیرانی اون سال بالای 30-40 تا برام فروخت. یا مثلا آقای بارانی تو بازار آهن خدمات پشتیبانی من نمیداد. هر دفعه میگم من خدمات پشتیبانی از من نگی. هر دفعه من حالا به شوخی براش فاکتور می‌کردم، میومد جلوی من پاره می‌کرد میگم من خدمات پشتیبانی نمیدم. اون موقع مصالح نبود اصلا. ولی بعد از چند سال یه دفعه یه لیستی برداشت آورد 300 خورده محصول فروخته بود. یعنی بازار آهن رو فکر کنم مثلا ایشون برای من فروخته بود کامل. و هر کدوم اینا می‌خریدن خب به نفر بعدی دیگه چون محصول کار می‌کرد. این کاستومایز بودن خیلی مهم بود. اون نورمالی اتوماتیک، یعنی شاید بگم الان اینجوریه. من یه اصطلاحی دارم با دوستان، اصطلاحی که الان تو تکنولوژی هست دیگه، ولی ترجمهش اینه من میگم محصولی که درست می‌کنید باید خود نشری داشته باشه. محصول باید خودش رو بتونه بفروشه. زیاد نباید ما بریم راجع به صحبت کنیم و این جواب میده. اون خود نشریه رو محصول ما داشت، یعنی هر کی استفاده میکرد قطعا اون موقع به چند نفر معرفی میکرد و قطعا هم میخرید. میگن اصلا شما مشکل فروش دارید به خاطر اینکه مارکتینگتون اشکال داره و مارکتینگتون اشکال داره به خاطر اینکه محصولتون مشکل داره. آفرین. یعنی اگه بتونین محصول خوب درست کنین محصول خودشون میفروشه، اصلا میره وایرال میشه. محصول خوب سریع جاشو پیدا میکنه، مثلا اگه ایده خوب باشه و اون فرست تو مارکت بودن رو داشته باشه. حالا جناب شکوری با توجه اون زمان شما به هر حال مثلا ما اینجا کلی محصولای دیگر رو نگاه می‌کنیم، شرکت‌های دیگر رو نگاه می‌کنیم. حالا من نمیدونم تو اون بازه زمان مثلا هولو آیا مثلا از نرم افزاری مثل اینتویت و کویک بوکس و اینا هم ایده میگرفت، ولی اصلا از کجا این علمشو کسب می‌کردین؟ یعنی فکر کنم فقط این با توجه اینکه اینترنت هم به شکل این امروزی هم نبود، فقط کتاب بود. چجوری میتونستین بفهمین این ور دنیا چیکار میکنن که یکم جلوتر بودن یا اصلا نیازی نبود؟ نه ما حداقل من تجربه خودم میگم حداقل ما متوجه نمی‌شدیم اون ور دنیا چیکار میکنه. آخه خب از کجا میدونسته اینقدر نرم افزار میتونه بزرگ بشه؟ ببینید عرض کردم واقعیت مثلا من واقعا تشبیهم اینه. مثلا فرض کن یه نفر داره یه سازی میزنه، یه سنتور میزنه. کسی که دوست داره این سنتور رو میزنه اگه دقت کنید اصلا اون کلاسیکو میذاره کنار، اونجوری که دوست داره میزنه. مثلا من یه دونه فیلم دیدم از آقای کلهر، اون سازی که داشت میزد اصلا دیوانه‌وار میزد، یعنی شما با هیچ سیستمی جور در نمیاد، با سیستم کلاسیکی جور در نمیاد. و این اصلا اون لذت هست دیگه. من بیشتر رو اینم. ببینید خب من خب تو بازار کار میکردم، محصول نرم افزار حسابداری نوشته بودیم با دید خودمون برای اون چیزی که ما فکر میکردیم خب تو بازار محصول نرم افزار حسابداری ندارن. وقتی ما اینو نوشتیم یه شرکتی هم اومد، یه شرکت کارخونه پیچ‌سازی بود، ایشون اول به ما سفارش داد که آیه محصول برای کارخونه‌ام میخوام و خب ما برای ایشون اصلا دیولپ کردیم نوشتیم. حالا اون موقع مثلا با SSADM کار می‌کردیم، یعنی سیستم خاص خودش رو داشت، تحلیل طراحی که کاغذی بود واقعا. SSADM حالا
شما که بعید میدونم بشناسید احتمالاً، ولی دوستانی که کار میکردن حالا بعدش تازه RUP اومد، یعنی با مثلا اسکرام مستر امروز اگه مقایسه کنید اصلا یه چیز خیلی ابتدایی بود. ولی مثلا ما با SSADM طراحی کردیم، براش پیاده کردیم، برای این کارخونه محصول براش نوشتیم و جالبه که ایشون به ما گفت که تا شرکت نداشته نمیتونم با تو قرارداد ببندم. رفتیم شرکت ثبت کردیم و بعد از مثلا 2 ماه گفت که نمیتونم با تو کار کنم. ما پاپیچ شدیم که من یه جلسه خیلی آتشین خوبی داشتم، واقعا خوب بود. ایشون به من گفت که آخه شما مثلا 6 ماه من دارم میرم میام، منم مثلا دمو که نه، یه مقدار محصول کامل کرده بودم تقریبا، مثلا حسابداریش و انبارش اینا رو نوشته بود. بعد ایشون به من گفت که شما قیمتتون خیلی پایینه. گفتم ها به خاطر این، خب این که خوبه که. گفت خلاصه ته صحبت گفت آقا من که کار دست 4 تا بچه نمیدم که، چرا به خودی اصرار میکنی؟ یعنی کلیدیش این بود که من اون وقتی پاشو اومدم مثلا یادم از گاندی مثلا یه 2 ساعتی واسه خودم قدم می‌زدم، دپرسم شده بودم، خیلی خیلی مثلا حس بدی بود که مثلا من فکر می‌کردم محصول برای یه جا نوشتم الان بهم پول میده، بعد از مثلا 1 سال بهم میگه آقا با 4 تا بچه نمیتونم کار کنم. اون موقع عرض می‌کنم استارتاپ اینا مثل الان نبود واقعا، ولی خب خیلی خوب بود. ما همون محصول رو برداشتیم گفتیم مثلا خودمون میدیم تو بازار بیرون و شروع کردیم تغییر دادن و بازار براش درست کردن. و واقعیت ما نمیدونستیم مثلا تو انگلیس یک نرم افزاری وجود داره به نام پیچ تری، واقعا نمیدونستیم. و جالبه که بعدها ما فهمیدیم خب شرکت سیج یه محصولی داره به نام پیچ تری و جالبه که این نرم افزار پیچ تری حالا برای اصناف که نبود اونجا، ولی برای مثلا خرده فروشی‌ها کار کرده بود. از اون جالبتر که یه دفتری داشت تو امارات، همین شرکت سیج مخففش TNC بود. ما هم طرف نگار کامپیوترمون TNC بودیم، یعنی مشابهتایی که نگاه می‌کردیم گفتیم این دفتر خامنه میانش هم TNCه. نمیدونم، من فکر می‌کنم مثلا یه مسیر درست و احتمالاً 5 نفر بخوام برن هم از یه مسیر میرن. یعنی مثلا اگه قرار باشه الان یه واقعا مهمه ها، مثلا الان یه ایده استارتاپی من دارم، یک مسئله رو کشف کردم مثلا تو ایران یا تو کل دنیا. این مسئله که من کشف کردم، خب میدونیم خیلی‌ها دیگه به این رسیدن و اون مسئله رو کشف کردن. من فکر می‌کنم اگه جدا جدا تو کشورهای مختلف بسازن تقریبا شبیه هم میسازن. شما این فکر کنم تجربهشو دارید، یعنی تو آمریکا می‌بینید، تو اسپانیا، تو ایتالیا می‌بینید یه سری محصولات دقیقاً عین هم داره میاد بالا. این داشت کار میکرد، ما اطلاعاتی نداشتیم راجع به خارج از کشور، اطلاعاتم خیلی محدود بود. شاید همین کمک کرد به تمرکزمون، یعنی دیگه نرفتیم ببینیم این چیکار کرده اون چیکار کرده. خب الان مثلا تو اطلاعات زیاده، یه مقدار حالا ایراد میگیرن که به نظر من ایراد اشتباهیه، میگن ایرانی‌ها کپی میکنن، مثلا اومدن اسنپ رو کپی کردن از اوبر، نمیدونم، ولی من اینجوری نیست دیگه. بالاخره هر کدوم اصلا تو تکنولوژی معنی نمیده این حرف، هر کسی برای سگمنت خودش داره در حقیقت نرم افزارشو دیولپ میکنه. حداقل قصه ما اینجوری بوده. حالا با توجه به اینکه من فکر کنم الان شرکت طرف نگار به یه هلدینگ تبدیل شده، درسته؟ یعنی شما سرمایه گذاری هم توی شرکت‌های نرم افزاری دیگه هم انجام دادین؟ ببینید ما سال 94 من در حقیقت ارشد مدیریت تکنولوژی خوندم، 92 تا 94. اونجا که رفتم 2-3 تا، چون حالا من درسام با فاصله خوندم، اینم یه مقدار هدف من بوده، نبگم خیلی با آگاهی، ولی علاقم بوده. مثلا دیپلم گرفتم رفتم سربازی، بعد رفتم لیسانس گرفتم، کارو توسعه دادم. مثلا سال 77 که شرکت زدیم، سال 92 رفتم دانشگاه ارشد. دانشگاه رفتم علم و صنعت میخوندم اونجا. واقعا دوست داشتم ببینم این تکنولوژی چیه و خب مثلا من حالا بالاخره خودم یه مقدار نزدیکم دیگه، نرم افزاری بودم، خیلی اطلاعات خوبی گرفتم. شاید براتون جالب باشه مثلا معدلم حدود 19 رتبه 1 علم و صنعت شدم تو فارغ التحصیلیم و دلیلش هم این بود که انقدر دوست داشتم، یعنی هر چی میرفتم سر کلاس احساس میکردم دارم کارمو دارم اونجا توسعه میدم. مثلا اومدم مهندسی همزمان نسل 4 سیستم‌های تعاملی پیاده کردم تو سیستم تولیدم، خیلی کمک کرد برای مشتری. یکی از کارهایی که کردم یه انجل گروپ زدیم، با فکر کنم انجل گروپ کاریا رو باید بشناسید، احتمالاً تو ایران داره کار میکنه، آقای روحی تو کانادا هست، یکی از دقیقاً مؤسسین اصلی اینجاست. با آقای روحی و با 2 تا دوستان دیگه انجل گروپ کارایا رو زدیم، از کارایا استارتاپ‌ها رو سرمایه گذاری می‌کردیم. قبل از اون به فاصله چند ماه من مرکز نوآوری کارآفرینیمو زدم به نام مرکز نوآوری طرف نگار. اون سال من فکر کنم تو 2-3 سال 94 تا مثلا 96 و 7 18 تا تیم استارتاپی سرمایه گذاری کردم و فکر میکنم حدود 6.5 میلیارد 7 میلیارد هم سرمایه گذاری کردم که خب موقع خیلی بود. شاید مثلا فکر میکنم از 60 از 60 70 میلیارد الان بیشتر میشه، شاید مثلا 500 600 میلیارد بشه الان، نمیدونم.
ولی 6.5 میلیارد تو اون 3-4 ساله هزینه کردم. 18 تا تیم گرفتم که در حال حاضر 7-8 تاشو دارم. بعضی سهاممون کمه، بعضی سهاممون بیشتره، بعضیشون فیل کردن، متاسفانه نصفشون مهاجرت کردن. تیمای بسیار خوبی داشتم تو روباتیک و مکاترونیک و اینا که مهاجرت کردن. در حقیقت با این فضا آشنا شدم دیگه و اینو دوست دارم. همین الانم با تیمای استارتاپی خیلی کار میکنم. یه روز ما در هفته اصلا اختصاص دادم به کارهای دانشگاهی و استارتاپی و خیلی حس خوبه. یعنی با این دوستان تینیجری که حالا عرض کردم مثلا یه تیم تینزاپ دارم الان، تینیجرز نسل زد آپ در حقیقت. این در حقیقت سافت اسکیلا رو، مهارت‌های بیزینسی اینا رو به اونایی که تو مدرسه یاد نمیدن در حقیقت ما تو ایران داریم انجام میدیم. خیلی هم حال و هواش خوبه. یعنی وقتی اینا تو شرکت هستند به جز من همه مدیرامون شاکیان که اینا چقدر سر صدا میکنن. من میگم ولشون کنید، انقدر اینا تو شلوغا میاد لذت میبریم دیگه. حالا شاید اقتضای زندمون هم باشه. این دوستانی که الان دارن اینجوری کار میکنن استارتاپ ها، عرض کردم یه روز حالا تیمای خودم نه، تیمای بیرونم بعضا میان مشورت میگیرن. خیلی به خود من کمک میکنه. تو فضاشون هستم، خود شما میدونم این کارو میکنید، خیلی مهمه. یعنی ادبیاتشون رو یاد میگیرم، متوجه میشم چه جوری فکر میکنن و فکر میکنم این رو حتی روی آینده محصول هلو خیلی تاثیر داره، چون دارم به اینا فکر میکنم که خب چه جوری باید من این نسل زد رو در آینده بتونم در حقیقت با محصولاتی که از قبل داشتم کاور بکنم. این فضا هست کاملا یه فضاییه که الان هولدینگ طرفه نگار در حقیقت فکر میکنم همین الان حدود 12 تا استارتاپ ما داریم، از 80%، 51%، 60% تا 1.5% و 4-5%. آیا همین استارتاپ‌ها سرمایه‌گذاری داخلی هستن؟ منظورتون از داخلی؟ یعنی توی یعنی ایران بله همشون تو ایرانن. یکی دو تاشون ما تونستیم ببریم خارج از کشور. تو 1-2 ساله یه تیم خیلی خوب داشتیم که حالا کار در حقیقت نقشه کشی و اینا با ای اینا کار میکنن. الان فرانسه یه تیم خوبمون اونجاست که من فکر میکنم 34-5% رو داریم. اینجا کار میکردن، خیلی اینجا خوب کار کردن، ولی خب اینجا مشکلات خودشو داره دیگه. یکی از تیمامون بردیم، یکی از تیمای دیگه‌مون هم داریم سعی میکنیم ببریم خارج از کشور، ولی بقیه ایران بودن. خیلی دوست دارم حالا که شمایی که از نسل قدیم جزو افراد پایونیر و پیشتاز به اصطلاح تو حوزه نرم افزار هستین، احساستون به شرایط کشور و استارتاپ ها در حال حاضر چیه؟ یعنی من خودم شخصا جزو کسایی بودم که مهاجرت معکوس کردم، اومدم کانادا، اینجا درس خوندم، حتی اینجا استارتاپ داشتم، ولی حالا به واسطه یه سری شرایطی به یه بهانه‌ای من سال 2014 برگشتم ایران و بعد اونجا هم تو کشور خودمون استارتاپ داشتم. اگه یادتون باشه بعد از اینکه برجام امضا شد یه دوران طلایی بین سال 2014 تا 2018 اتفاق افتاد. خیلی‌ها برگشتن، خیلی از استارتاپ هایی که حالا چه الان هستن چه نیستن، البته خیلی هاشون هم الان عملاً داریم راجع به پایانشون صحبت میکنیم تا حدودی. یعنی شرکت هایی مثل تپسی، الوپیک، حتی دیجیکالا، حالا پایان نه به معنای پایان فعالیت ولی پایان یک دوره. تیکتون چیه از شرایطی که به وجود اومد، اتفاقی که الان تو دنیای استارتاپ ها داره میفته، دنیای نرم افزار تو ایران، آیندهش تو ایران؟ والا فکر میکنم باید از 2 تا زاویه نگاه کنیم. ببینید یکیش اینه که واقعیت دنیای تکنولوژی تغییر میکنه و این تغییراتش خیلی بیرحمانه است. یعنی تکنولوژی جدید میاد. من خیلی از دوستانی که دیدم چه تو ایران چه کارخونجات، حتی کارخونجات صنعتی، به خاطر تغییر تکنولوژی دارن در حقیقت بازارشون از دست میدن و خب واقعیت متاسفانه دارن فیل میکنن. اینو نباید اشتباه بگیریم با اون چیزی که تو ایران هست. من میگم یه زاویه اینه. یه زاویه ما تو ایران خب واقعا مشکل داریم. یعنی بحث تحریما بحث بسیار جدیه. من اتفاقا با یکی از این دوستان معاونت‌های حالا تو در حقیقت دولت صحبت می‌کردیم، بارها این اتفاق افتاده. من گفتم شما تحریم رو این نگاه نکنید که ما تحریم مثلا نمیتونیم صادر کنیم یا هر چیز دیگه. ما تو تحریم از لحاظ فرهنگی آقای سهیل بیشتر تحریمیم. یعنی مثلا منی که میرم خارج از کشور 1 سال طول میکشه متوجه شم چجوری باید کارت بانکی باز کنم، چجوری با کارتم کار کنم، چجوری باید سویفت کنم، چجوری باید. ما اینا رو نداریم. مثلا واقعیت میگم حالا به مثلا یه سری مثل ما که خب میریم میایم زیاد میایم اینا رو یاد گرفتیم. نگاه نکنید شما، من فکر می‌کنم مثلا 80% حالا بذار درصد نگم
یه قسمت زیادی از تجار ایرانی اصلا نمیدونن سیستم بانکی دنیا چجوریه، اصلا بلد نیستن باش کار کنن. یعنی اگه بیان خارج از کشور یک مثلا کردیت کارت نمیتونن بگیرن، اصلا نمیتونن استفاده کنن. ببینید این از لحاظ فرهنگی خیلی فاجعه است. یعنی حتی اگه صبح درها باز شه، ما 1-2 سال طول میکشه آداپته شیم با این موضوع. من میگم این مهمتر از خود تحریم است. خب تو ایران هم این مشکل هست متاسفانه. این کش و قوسی که رو دلار هست، روی طلا هست، آن استیبل بودن، این عدم قطعیت تو کل دنیا هست. اصلا من چون رشتم تکنولوژی، دکترام تکنولوژی خوندم، واقعیت اینه که تو تکنولوژی میگیم عدم قطعیت، یعنی هم اکثر چیزا عدم قطعیت داره، قطعیت هم تازه زودگذره، دوباره منجر میشه به عدم قطعیت. ولی نکتهش اینه که خب من چقدر میتونم این عدم قطعیت رو پیش بینی کنم، چه سناریوهایی دارم، چجوری مثلا من چقدر ظرفیتم بالا، چقدر ظرفیت جذب دارم، ظرفیت توسعه دارم که بتونم حریف این بشم. تو ایران علاوه بر مشکلاتی که تو کل جهان هست، هممونم مبتلایی. مثلا شما خودتون تو کانادا میدونید رقابت خیلی سنگینه. تو ایران خیلی رقابت سبکتر از مثلا آمریکا و حتی به نظر من اروپا و کانادا ایناست. اینجا رقابت سبکتره، بازار بزرگتره، بازار راحت، بزرگتر نه، بازار بازتره، راحت تره. ولی واقعیت اینه که خیلی با مشکلاتمون جدیه. یعنی مثلا شما تو همین بحث ریاست جمهوری جدید آمریکا تقریبا 2 ماه مملکت واسطه ببینید کی میاد چی میشه. نه ما کل دنیا واسطه بودن، شما بهتر از من. چون بعضی متاسفانه بعضی میگن ایران، من میگم ایران هم جزئی از دنیاست دیگه. اینقدر خیلی نگیم ایران، همه دنیا، کل اروپا واسطه بود، کل دنیا شما بهتر میدونید، کل دنیا واسطه ببینید تکلیف ریاست جمهوری آمریکا چی میشه بالاخره. و خب ولی ما مزیده بر اون این قضیه هم داریم که خب این آقا اومد، حالا دلار چی میشه، تحریم چی میشه، فشار اقتصادی چی میشه، اینو دیگه دنیا نداره، ما داریم دیگه. ولی در مورد آینده نمیدونم، من بقیه دوستان، ما یه گروهی از کارآفرینا هستیم که با هم خیلی در ارتباطیم. نمیدونم اون کتاب 100 کارآفرین دانشگاه شریف که کتاب زندگی نامه‌هاشون رو نوشتن، شیوه کارآفرین مثلا جناب آقای معصومی طلاوند، آقای رفتاری، آقای کاله، نمیدونم همه این دوستان بزرگواری که هستن. حالا یکشم شرکت ما انتخاب شده و اون شیوه کارآفرینی نوشتن. ما با اینا در واقع یه کلابیه که با هم دوستیم، میریم رفت آمد میکنیم. یه چیزایی برای من خیلی جالبه آقای سوئیلی که اینی که تمام این دوستان واقعا زحمت کشیدن و از صفر شروع کردن. یعنی اینکه به قول شما گفتید طرف شانس آورده پولدار شده، حداقل توی کارآفرینایی که اینجوری برند دارن، مثلا مثل آقای سلطانی زرماکارا، مثل آقای سلیمانی کاله و امثال هم، واقعا زحمت کشیدن. شما زندگی نامه شما خیلی زحمت کشیدن. نکته دیگه‌اش این که تمامشون امیدوارانه به زندگی نگاه میکنن. یعنی همین الان که صحبت میکنیم، مثلا من یکی از این دوستان، اصلا خودم واقعا یاد گرفتم، هر دفعه میبینم میگم دکتر چه خبر، خوبه اوضاع؟ میگه عالی. میگم که واقعا خوبه؟ میگه عالی، به خدا عالی. بعد روز بهش گفتم که انقدر این میگه عالی، حالا اینی که میگه خیلی به من انرژی میده، ولی واقعا چه گفت به خدا عالیه، داریم زندگیمون رو میکنیم، سلامتیم، داریم کار میکنیم. گفتم خب مثلا واقعا که من میگم مثلا کارخونه‌شم آتیش گرفته چند روز بعد، من اونجا بهش گفتم مثلا کارخونه که چند روز پیش آتیش گرفت. گفت آره اونم جزوی از کاره، اونم بالاخره یه جا آتیش میگیره، یه جا آدم یه مشکلی میخوره. ببین نگاهی که انقدر آدم بتونه بزرگ نگاه کنه، وسیع نگاه کنه، خودش خیلی کمک میکنه دیگه. چون دنیا نگرشه، میدید ما میگیم مثلا دنیا اتیتیود آدماست و این خیلی هم به نظر من مهمه. من خودم حس میکنم که امسال سال سختی بود، فکر میکنم 404 هم سخته، ولی واقعیت نمیدونم، حالا رو تحلیلی که مشاوره من بهم میدن، خودم بازار، حالا بالاخره میدونید یه شهودی هم معمولا دوستان کارآفرین خودشون دارن، بر اساس شهود من فکر میکنم سال 404 به بعد 456 و اینا خیلی خوبه. فکر میکنم آینده ایران خیلی خوبه، خیلی خوبه. یعنی احساسم اینه که خیلی اتفاقای خوبی تو ایران میفته و بالاخره ایرانی جماعت، حالا هستیم دیگه، خود شما که اونور دیدید دوستان، ماشاءالله همه ما سخت کوشیم، ملت خیلی سخت کوشی هستیم، یه مقدار سمجیم تا یه چیزی که میخوایم به دست نیاریم ول نمی‌کنیم و اینا همه حسناییه که داریم. فکر میکنم این کار میکنه. من فکر میکنم الان حال استارتاپامون خوب نیست، به قول شما شاید پایان خیلی چیزاست. من فکر میکنم شروع شاید یه تحول دیگه است. همین اسمی که شما آوردید بالاخره توی مسیرهای دیگه دارن متحول میشن، انشالله آینده‌های خیلی خوبیه. فکر میکنم خوبه. من واقعا به دوستان استارتاپی بعضا میپرسم یا شکلی واستیم یا بریم، میگم کاملا شخصیه، اصلا نمیتونم بگم واستید یا برید. اونجا یه خاصیتایی داره، اینجا یه خاصیت. حالا شما کانادا دیدید، من خیلی دوستان مهاجرت معکوس کردن، نه به عنوان کارآفرینا، از دوست و همسایه و آشنا و فامیل. من خیلی دیدم مثلا چند سال تو کانادا، مثلا تو این مشکلاتی که الان ایجاد شده روی مسکن و روی بحثی که حالا تو تجارت و اینا هست، خیلی مهاجرت، خیلی برگشتن.
اونجا مشکلات خودشو داره، اینجا مشکلات خودشو داره. بهترین حالت اینه که اینجا ریالی کار کنیم، دلاری دراریم. اینا هر استارتاپی یا هر کسی بتونه ایجاد کنه به نظر من برگ برنده داره. تو مسیرتون اگه این مسیری که تا به امروز طی کردین آرزو میکنین کدوم اشتباهاتون رو زودتر مرتکب شده بودین؟ کدومشونو؟ کدوم اشتباهاتون رو زودتر مرتکب شده بودین؟ والا اشتباهات که زیاده، یعنی من فکر می‌کنم انسان همین امروز من صبح یه جلسه داشتم با یکی از اعضای هیئت مدیرمون، یه موضوعی بهش گفتم یه دونه رو من اشتباه کردم. بعد گفت نه حالا مهم نیست. گفتم خب چرا من اشتباه کردم؟ یه دونه نباید اشتباه می‌کردم. ولی واقعیت اینه که انسان اشتباه میکنه دیگه و دائم این، حالا بعضا این اشتباه کوچیکه. یه مقاله من میخوندم نوشته بود هر کسی توی بیزینس، هر مدیری 80 تا تصمیم میگیره در روز، که از این 80 تا حدود، حالا اون قابل پارکینسون که هست، حدود 20% تصمیم مهمیه، تصمیم خیلی مهمیه و چند تاش استراتژیکه. یعنی در روز من یه تصمیم میگیرم که ممکنه آینده بیزینسم یا آینده شخصی خودم رو تغییر بده. ببینید چقدر این موضوع میتونه مهم باشه. این 80 تا خب بالاخره توش یه چند درصدی خطا داره، اشتباه داره دیگه. حالا تو اون اشتباهی که میشه باید دعا کنیم هر چی آدم پخته تره، هر چی از افراد بیشتری استفاده میکنه، مشاوره بیشتری داره، یادگیریش بیشتره، یعنی یادگیری خیلی مهمه به نظر من. هرچی این بیشتر باشه اشتباهاتمون کمتر میشه یا اشتباهات استراتژیکمون کمتر میشه، اینجوری بگیم بهتره. یعنی خدا کنه آدم اشتباه کوچیک کنه، اشتباه بزرگ معمولا کار دست آدم میده. مال ما هم همین بوده. ما مثلا این محصولاتی که مثلا اون موقع که من مرغداری کار کردم، حالا یه دونه رو میگم، من بالای شاید 50 60 محصول اینجوری داشتم. خب شما حساب کنید مثلا تو اون ابتدای کار یه انرژی من گذاشتم سر این دیگه. خب این اگه میذاشتم رو محصول هلو احتمالاً بیشتر سود می‌کردم یا بهتر بود محصولم. همین الان هم این اشتباهات می‌کنم. پس یه اشتباه استراتژیک بوده زمان خودش، بدون اینکه تحقیق بازار انجام بدم وارد بازاری شدم که نمی‌شناختم، فیل کرده. الان مثلا روی استارتاپ سرمایه‌گذاری می‌کنم، خب استارتاپو خوب نشناختم، اشتباه کردم، فیل کرده. ببینید، ولی اشتباهاتی که فاحش باشه، بزرگ باشه، اونا خیلی خطرناکه، معمولاً هم داریم. من یه جایی سخنرانی بود، همین سوال شما رو پرسیدن، گفتم اشتباهات کوچیک تجربه است. اینو همه میگن کلیشه‌ای هم هست البته، ولی اشتباهات کوچیک رو باید آدم بذاره انجام بشه که به اشتباهات بزرگ نرسه. و اشتباهات کوچیک به نظر من جلوی اشتباهات و اون خطاهای خیلی استراتژیک و بزرگ رو میگیره معمولا. من فکر میکنم این داستانی که گفتین یک نفر توی روز 80 تصمیم میگیره، حالا به یه نحوی فکر میکنم سی او آمازون جف بیزوس توی این کوارتر ریپورتاش راجع به این خیلی قضیه صحبت میکرد که حتی اون منتال مدلش، اون نوع طرز تفکر برای اینکه چطوری توی این تصمیم‌ها به کدومشون بیشتر ارزش بدیم برای تصمیم گیری، فکر کنم یه فرمولی داشت که میگفتش که اگر تصمیمتون نتیجهش توی 5 سال آینده خیلی مهم نیست، اصلا اون تصمیم خیلی سریع بگیرید و نگران تصمیم اشتباه نباشید. اگر فکر می‌کنید تصمیمتون در 5 سال آینده میتونه همچنان تاثیر داشته باشه، رو اون بیشتر میتونید فکر بکنید. که دیروز هم دوباره توی توییتر یه به عنوان مدیر عامل که آخرین ریپورت کوارترش رو داده بود، یه چیز نوشته که توی توییتر خیلی پخش شده بود، از ریچارد داکینز هم حتی نوشته بود که توی اِوولوشن و توی طبیعت همیشه ما موجودات زنده، که تعبیرش کرده بود به کارآفرینا، حالا حداقل توی هر دید میگفتش که ما همیشه با محیط اطرافمون در حال توی یه تضادی هستیم. یعنی بدن ما به عنوان یه موجود زنده گرمه، توی بدن ما اتفاقات خیلی زیادی میفته، به محض اینکه بمیریم و از تکاپو میفتیم دمای بدن ما با دمای محیط یکی میشه. یعنی میگفت همیشه طبیعت این انگیزه رو داره که همه چی رو به ایکویلیبریوم برسونه، بتونه برسونتش به ایکویلیبریوم که بتونه مثلا همه چی همسان باشه، همگن باشه. و تشویش کرده بود به اینکه دنیای اطراف، سوسایتی، جامعه در تلاشه که اینو تو رو همگن کنه و تنها زمانی ما میتونیم تغییر ایجاد کنیم و همیشه زنده باشیم که همیشه بتونیم این تغییر و این تفاوت دما و این تفاوت داخل و خارج رو تو خودمون حفظ بکنیم و این تنها حالت سروایول و زنده موندنه. که آخرش هم بخشش داده بود به اینکه آقا برای اینکه آمازون در آینده بتونه همچنان متفاوت باشه، دیستینکت باشه و بتونه دیفرنشیتور فاکتور داشته باشه و بتونه همیشه رقابت بکنه، اینه که همیشه کارهای خارق‌العاده بکنه، کارهای خاص بکنه، از اینکه کاریو بکنه که
مورد تایید جامعه نیست، مورد تایید خیلی افراد نیست، بقیه کمپانی اون کارو نمیکنن، نترسا بتون رو ادامه بده. و من فکر کنم این خاصیت کارآفرینان خیلی زیاد هست. بله بله، اصلا ما تو ادبیات کارآفرینی میگیم بیشترین کلمه که با کارآفرینی عجین شده نوآوریه. یعنی این نوآوری است که ببینید این خیلی جمله قشنگی بود، منم لذت بردم واقعا. این همگن شدن دنیا به آدم فشار میاره، آدم با محیط منطبق شه، ولی کسی که میخواد کارستون بکنه به قول خودمونی یا کار نوآورانه بکنه، باید از اون منطقه امنه خارج شه دیگه، باید اون تغییره رو بپذیره، این جراحیه رو باید انجام بده. اون تغییره خب کار سختیه، یعنی بالاخره هر تغییری سخته. یعنی مثلا ما باشگاه هم که میریم، حالا هر رشته‌ای که ورزش می‌کنیم خب کار راحتی نیست، می‌خوایم نوت موسیقی یاد بگیریم کار راحتی نیست. ولی واقعیت کسی که اهل این فضاست، چون من یه موضوعی هم اعتقاد دارم، میگم انسان اون چیزی که خودش فکر میکنه و اون چیزی که دوست داره اون درسته، به شرطی که به کسی دیگه آسیبی نرسونه. هر چیزی، هر مذهبی، هر فکری، هر تفکری درسته واقعا. مثلا اگر یه نفر بشینه بگه من صبح تا شب میخوام گیم بازی کنم، کسی نمیتونه بگه این کار اشتباهه. اگر واقعا دوست داره و این لذتشو میبره، بله میگه برای مثلا سلامتیت آسیب میزنه و الی آخر، ولی اون کسی که دوست داره خب دوست داره دیگه، داره لذتشو میبره، نمیتونه بگید اون کار اشتباهی داره میکنه، اون داره با اون زندگی میکنه. نکتهش اونجاست که یه عده‌ای دوست دارن، بذارید مثال بزنم، میگم یه عده دوست دارن میرن پارک، میشینن لذت میبرن از این صدای فواره ها و این باد نسیمی که تو این درخت‌ها میفته. یه سری دوست دارن برن کوه، دوست دارن برن قله رو بگیرن. اون کسی که میره کوه، من واقعا خودم داشتم چون یه مقدار اهل کوه هم هستم، یکی از دوستان میگفت بیکاری واقعا پا میشی میری مثلا گرما، سرما، سنگلاخ، پات پیچ خورده، چون مچ پامم خراب شد تو ورزش، مچ پات خرابه، بعد میری اون دفعه مثلا کوران شد، یه دفعه نام فلان شد. آره دیگه لذت میبرم، ولی بهش گفتم ببین من اون بالای قله که با میستم، مثلا قله توچالو واقعا حاضر نیستم با چیزی عوضش کنم، اینقدر لذت داره. کارآفرینی هم همینه دیگه، کسی که اهل این پیاده روی و کوهنوردی و این سنگلاخاش و مشکلات کارآفرینی و موانعش رو قبول داره، بسم الله جوابم میده، لذتش هم میبره اون بالا که با میسته. کسی که اهلش نیست خب نباید بره دیگه، بهترین کاری اینه بره پارک لذت ببره، بره یه گوشه بشینه. از لحاظ من همش درسته واقعا. به عنوان چپتر پایانی بحث هم که شاید هم البته ادامه پیدا بکنه، دوست داشتم راجع به یه موضوعی باهاتون صحبت بکنم و نظرتون رو راجعش بدونم. در واقع دلیل اصلی که من با تیمم دبی جمع شدم، بررسی کردن تهدیدها و فرصت‌های به وجود اومدن هوش مصنوعی. توی این بازه زمانی که ما اینجا بودیم، هدف این بود که تولای جدید رو امتحان کنیم، نحوه کار کردنمون رو با هم دیگه بررسی کنیم و ببینیم که توی محصول و تو پروداکت خودمون چه اتفاقاتی ممکنه بیفته، چه تهدیدایی رو محصول فعلی ما تهدید میکنه توسط محصولی که کاملا AI first دارن وارد بازار میشن، و چه فرصتی رو ما میتونیم ایجاد کنیم و چه اتفاقاتی در آینده خواهد افتاد. تو دبی هم واقعا این بحث داغه به شدت. شما همش مجالس AI رو میبینین، سرمایه‌گذاری هنگفتی داره توش انجام میشه و یه اتفاقی که ما توی این چند روزی که با هم بودیم تجربه کردیم، به اصطلاح دوباره میگم این جوانا که دیگه منم جوان نیستم، کرکوپرهای ما ریخت و واقعا ما یعنی یه طوری شد که جناب شکوری ما داشتیم کار میکردیم یکم احمقانه رسید روش کاریمون. یعنی مثلا اینطوری بودیم که چقدر ما الان outdated داریم کار میکنیم. یعنی ما مثلا الان شروع کردیم مثلا یه سری پروتوتایپ رو در عرض چند ساعت، چیزی که شاید واقعا هفته ها طول میکشید، اونم تازه به شکل دورکاری که مثلا ما حالا کار میکردیم با هم دیگه با هم انجام بدیم، و اینجا مثلا ما از یه نرم افزارهایی مثل ورسل V0 ورژن V0 یا بولت یا لاوبل که شما میتونید با این LLM ها با این هوش مصنوعی به اصطلاح صحبت بکنین و خودشون با استفاده از تیلویند UI و نمیدونم ریاکت و Next.js و اینا شروع میکنن اپلیکیشنتون سمت راست طراحی کردن و انگار شما واقعا به اصطلاح یک انجینیر و یک برنامه‌نویس و یا یک حتی دیزاینر رو کنار خودتون دارین و فقط دارین صحبت میکنین. یعنی من دیگه با انجینیر خودم که بغلم نشسته بود ازش سوال میپرسیدم، تا داشت جواب میداد گفتم نمیخواد جواب بدی، بذار من از این بپرسم، و همونجا هم انجام میداد. و
بعد همینطوری که اصلا داشتیم کار میکردیم، من اصلا یه سری آها مومنت های خیلی زیادی هی داشت برام پیش میومد. مثلا من باب مثلا ما توی پروداکتمون یه محصولی رو داریم درست میکنیم که مثلا به صورت اتوماتیک بیاد ترندینگ دیسکاشن ها یا بحث هایی که داره در حال انجام شدن توی شرکت ها و توی کمپانی ها و بین مشتری اونا رو هست و بیاد نشون بده. در زمان قدیم ما باید می اومدیم یه همچین لاجیک و یه همچین منطقی رو تو سورس کدمون هارد کد می‌کردیم. یعنی باید می اومدیم مینوشتیم که مثلا بله. اگر دیسکاشن ها و اگر بحث ها در 7 روز گذشته مثلا 50 تا لایک گرفته و 3 تا کامنت گرفته و 18,000 تا ویو داشته، مثلا اینو میتونی به عنوان یه اسکور سیستم بیاری بالا. ولی ما الان دیدیم که صرفا میتونی به AI بگی که خودت سیگنال ها رو پیدا کن و ببین کدوم بحث ها در حالت ترندینگ قرار دارن و اینا رو بیار بالا. و بعد اصلا فهمیدیم که اصلا AI فرست ساختن، یعنی یه زمانی هست شما فقط فیچرها رو میاین، فیچرهای AI رو میارین تو کمپانیتون میذارین، کاری که ما الان داریم میکنیم به خاطر اینکه 7 ساله که این شرکت نرم افزاری رو داریم و یه کد بیس بزرگی داریم و داریم حالا فیچرها رو بهش اضافه میکنیم. و یه روش دیگه هم اصلا کلا AI فرست و اصلا کلا با دید AI وارد قضیه بشیم. و ما اصلا به این نتیجه رسیدیم که وقتی کمپانی رو میخوای AI فرست طراحی بکنی، برخلاف اینکه فقط بخوای فیچرهای AI اضافه بکنی، کاملا یک متفاوت. دید و یک روش دیگه ای رو داره. اصلا آرکیتکچر نرم افزار عوض میشه، کاملا نحوه ساخت عوض میشه. نه تنها ما به این نتیجه در این دوره همی که اینجا داشتیم رسیدیم که اصلا نحوه این که پروداکت رو چجوری بسازیم، نحوه کار کردنامون هم عوض شده. و ما یه جورایی الان توی مرحله آن لرن کردن هستیم. یعنی با بچه‌ها اینطوری بودیم که آقا هر چیزی که بلدین فراموش کنین. شرمندت هم که 10 سال وقت گذاشتی اینو یاد گرفتی. آره بنفیت هایی داره، مثل همون داستانه که مامان من میگفت، من به مامانم میگفتم مثلا جغرافی به چه دردی میخوره، توی اون کانتکست مدرسه میگفت حالا یه روزی به دردت میخوره. الان اینجوریه که حالا باشه هر چیزی بلد بودی یه روزی به دردت میخوره. ولی واقعا نحوه کار کردن با هم دیگه، نحوه ساخت نرم افزار و نحوه این که الان این ایجنت ها چطوری کار میکنن کاملا عوض شده. و حالا به صورت اختصار میخواستم بپرسم که چقدر این ضریب نفوذ هوش مصنوعی تو شرکت‌های نرم افزاری توی ایران الان هست و شرکت شما آیا برنامه‌ای برای این که بتونه از هوش مصنوعی، این حتما که برنامه دارد، ولی میخوام ببینم اپروچتون و نوع نگرشتون به استفاده از هوش مصنوعی الان چیه؟ ببینید این موضوعی که میگید به نظر من خیلی موضوع مهمیه و اتفاقا هم افتاده. حالا یه بحث جهانیه که من فکر میکنم انقدر سرعت تغییرات تکنولوژی سریع و پیچیده و بزرگ شده که خود کمپانی بزرگی هم دارن جا میمونن. حتی یعنی شما نگاه کن مثلا خود امثال آمازون و اینا هم یه جایی واقعا دارن جا میمونن، حتی مثلا خود اپل، خود سامسونگ و غیره. حتی تو خودرو اگه دقت کرده باشید اینجوری هست. یه مقدار این حالا ما که دانشجو بودیم ارشد، این بحث دهکده جهانی و اینه که میگفتم واقعا اتفاق افتاده. یعنی من حالا مثلا تو رشته ما که نرم افزاری هستیم زیاد حالا وابسته به خیلی مرز و بوم و اینا نیست، یعنی یه مقدار فراتر از مرز داره اتفاق میفته. این در حالت کلی. تو ایران هم که فرمودید بله ایران هم همینجوریه. من یه مقاله کار میکردم تو دوره دکترام برای توسعه تکنولوژی بود. یه بنچمارکی بود، بنچمارک نگم، یه در حقیقت گپ آنالیست بود بین تکنولوژی شرکت‌های ایرانی با خارج از کشور. 5 تا شرکت خارج از کشور مثل آمازون و همین سیج و SAP سپ و اینا رو گرفتم و کاملا مطالعه کردم تکنولوژیشون رو از لحاظ معماری، بک اند، فرانت، کاری که دارن انجام میدن و 5 تا شرکت ایرانی که یکیش هم شرکت خودمون بود طبعا. خیلی جالب بود نتیجه این تحقیق برای خود من. خیلی چون من فهم کردم هدفمندم کار بکنم. دقیقاً تو ایران ما لبه تکنولوژی داریم کار میکنیم. حداقل تو نرم افزار اینجوری سایر صنایع کار میکنن. یعنی اگه مثلا معماری ریاکت داره کار میشه، ما اولا تو شرکت ایرانی ریاکت دارن کار میکنن. اگه فرانت و بک و هر سیستمی، حتی زبانه برنامه‌نویسی، یه مقدار حالا این جالب بود برای خود من، SAP فرق میکرد با همه جای دنیا. یعنی سب تقریبا میتونم بگم همه چیشو خودش دیولپ میکنه. حتی مثلا هر چیزی، حتی معماری خودشه، مدل خودشه، که برای من خیلی هم عجیب بود مثلا یه شرکت تو این ابعاد همه چی خودش برای خودش داره میسازه. ولی بقیه از ابزارهایی که استفاده میشد، حالا چه تولزا، چه از کردم معماری، چه بک اند، فرانت، زبانهای برنامه‌نویسی، تقریبا نزدیک بود، خیلی نزدیک بود به هم. ما هم مبتلاییم جناب سهیل خان. یعنی الان واقعیت مثلا من خودم یه شرکت دبی زدم، یکی 2 سال اونجا هم ترای کردم. وقتی رفتم تو محیط متوجه شدم که خب خیلی فاصله داریم با بازار جهانی، کاری که باید انجام بدیم.
با اینکه مثلا ما هم AI داریم کار میکنیم، بلاک چین داریم کار میکنیم، ولی مثلا یه تیم بلاک چین هم که داره کار میکنه فکر میکنم مثلا از بازار جهانی شاید یه لول بالاتر داره کار میکنه. یعنی واقعا اینجوری. حالا اینا روی بحث‌های پردیکشن الگوریتم‌های مثلا بازار سهام و اینا دارن کار میکنن و خیلی خوبه. یعنی مثلا نتایجی که ما داریم ازش میگیریم نتایج فوق‌العاده‌ایه. بنابراین من این مثال خودم رو زدم برای دو تا شرکتی که خودم دارم. یکیش خیلی فاصله داره، یکیش نه. اگه لبه تکنولوژی جهانی از لحاظ بیزینسی عرض میکنم، تکنولوژی آیتی که واقعا همه یکسانیم تقریبا، از لحاظ بیزینسی شاید یه لول هم داره بهتر کار میکنه. یعنی ما خیلی آینده فکر میکنم، خیلی امیدواریم که بتونه آینده خوبی داشته باشه. ولی اغلب شرکت‌ها تو ایران به خاطر اینکه اون فاصله جهانی رو دارن، متاسفانه از لحاظ تکنولوژی به خصوص AI و اینا خیلی فاصله دارن. ما یه مشکلی هم که پیدا کردیم، ببینید یه زمانی مثلا میگفتیم آیتی خیلی صحبت میشد. اون موقع که ما نرم افزار شروع کردیم، خود شما هم اشاره کردید، ما مثلا مهندسی کامپیوتر نرم افزار خوندیم یا مهندسی کامپیوتر سخت افزار بود. الان دیگه حتی مهندسی کامپیوتر نمیگن. یعنی اینقدر این آیتی بیسیک شده، جزو علوم پایه است. من فکر میکنم AI هم داره همین اتفاق میفته. یعنی AI هم داره میشه جزو علوم پایه. ما الان مثلا میگیم AI، مثلا حالا تو فضایی مثل کشور خاورمیانه خیلی AI یه چیز مسئله جدید پیچیده‌ایه و خیلی فکر می‌کنیم مثلا اتفاق خاصی. من فکر می‌کنم مثلا تو 2-3 سال آینده اصلا شما چیزی وجود نداره که با AI کار نکنه. باید کار کنه همه چی. این دو تا معنی میده. یکیش اینه که پس اون وحشته که شما میگید درستم میگید، ما هم همین دچار همین مشکل شدیم و خیلی استارتاپ‌ها من دیدم همین مسئله رو دارن. وقتی میاد تو بازار جهانی میبینی خب خیلی مسئله داریم، مسئله‌مون جدیه، فاصله‌مون زیاده. ولی از یه بعد دیگه هم خب خیلی فرصت داره ایجاد میشه. این بازار تازه باز شده. یعنی شما حساب کنید مثلا تو خود ایران تمام صنایع ایران احتیاج دارن به AI و چقدر این فضا بکره و چقدر اتفاقا یه جلسه بود چند روز پیش با بنده خدایی ما گفتیم روی AI و فقط چرا هی میرید مثلا روی نرم افزار AI اینو با اینا اتوماسیون صنعتی ما همه AI میخوان. مثلا از یه غربالگری تا یه سورتینگ مثلا تا هر چیزی شما حساب کنید AI میخوان و به شدت بازار خوبیه. یعنی من فکر میکنم مثل همون آیتی ساعت همون دهه 70 که حالا ما نرم افزار داشتیم کار میکردیم که وایرال شد و اومد و اینقدر فرصت ایجاد شد، خوشبختانه توی ایران و حتی فکر میکنم خاورمیانه و شاید هم خارج از کشور تو کل جهان این فرصت هم هست. ولی نکته که شما گفتید درسته. یعنی اینقدر ابزار متفاوت شده، آدم هر چی میسازه فکر میکنه اشتباه ساخته. باید برگرده دوباره از اول. من محصولی که الان تو این شرکت زنوام درست کردم، باور کنید تا همین الان دوبار رینیوش کردم. یعنی تو این 2-3 سال دوبار مجبور شدم رینیو کنم. یعنی نگاه کردم من چرا این کارو کردم، باید اینجوری انجام میدادم بهتر بود. ولی بهتر بود واقعیت اینه که خب تکنولوژی داره تغییر میکنه. این فضا هست. ما تو ایران هم مبتلاییم. فکر میکنم تو ایران حداقل اگه حالا دوستان بالادستی و حاکمیتی و کسایی که مقدار سیاست گذاری علم و تکنولوژی رو دارن انجام میدن، اگه توجه نکنن، من فکر میکنم یه فاجعه است. من واقعیت با خیلی از دوستان صحبت میکنم میگم یه فاجعه است. یعنی یه جلسه بود من اینا بگم ختم عریضم. خب بحران گفتن یه سری حالا دوستانی بودن که تصمیم گیرنده بودن، میگفتن که ما خب بحران آب داریم. این موضوع مال 1 سال و نیم پیش ما بحران آب داریم، بحران برق داریم. بعد صحبتش شد، من گفتم یه صحبتی هم من دارم. واقعیت ما یه بحران تکنولوژی داریم. ما حالا اون موقع انقدر بودا، انقدر صحبتش مثل امروز دیگه مد نشد، چون ما تو ایران سری مد میکنیم یه چیزی رو. گفتم مثلا AI انقلاب صنعتی 4، انقلاب صنعتی 5 داره میاد، ما اصلا فاصله داریم و این یه بحرانه که حالا یکی از آقایون گفت نه حالا مثلا اینجوری. گفتم با شما مهاجرت که دارید، مهاجرت گذشته، داره کوچه. ما دقیقاً داریم کوچه دست جمعی مثلا نخبه‌هامون و برنامه‌نویسامونن که حالا بعضیا مثلا براشون اهمیت نداره، میگن خب حالا مهمم نیست. به نظر من خیلی مهمه. یعنی ما داریم یک چیزی از دست میدیم. این دنیای آینده دنیای دیتاست دیگه. ما اینو بلدیم، حداقل ما و شما که تو این فضا این بلدیم، ولی خیلی تو صنعت نمیشناسن اینو. یعنی بهشون میگی مثلا انگار داره یه چیز عجیبی صحبت می‌کنه. مثلا من یک مقاله میخوندم مال IBM میدونید یه فورکاستینگ داره که من خب ارشدم آینده پژوهی نرم افزار کار می‌کردم. مثلا میاد 2050 2052 هر 2 سال یه بار تا جایی که اون موقع من کار می‌کردم منتشر می‌کنه. مثلا تو 2050 خیلی جالبه، منتشر کرده بود که 2038 تعداد ربات‌ها با تعداد انسان‌ها برابره تو دنیا. و از اون جالب‌تر اینه که شما نمی‌تونی تشخیص بدی ربات یا انسانه. یعنی من میشنم با یکی صحبت می‌کنم، مذاکره می‌کنم، وقتی پا میشه میره متوجه نمیشم این بالاخره ربات بود یا انسان بود. با من صحبت کرد. حالا ما اینو میگیم، دوستان فکر می‌کنن یه چیز فضایی مثلا
بچه بودیم یه فیلمی نشون میداد پرستنک‌ها زیر دریا اگه اشتباه نکنم که الان اتفاق افتاده. این تو چند سال آینده اتفاق میفته. من فکر می‌کنم 2038 زودتر هم اتفاق میفته. ببینید پس تو این فضا با این تغییراتی که داره انجام میشه دنیا تغییر کرده. مثل شما که میرید بررسی میکنید آدم نگاه میکنه نگران میشه و این به خاطر پیچیدگی و عدم قطعیت بالاست. تو ایران عرض میکنم همه اینا رو ما داریم. مزید بر علت خب این فضا هم هست که مهاجرت بالاست، توجه نمیشه به بحث‌های ای آی خیلی. ولی خب دیدید تیمای خیلی خوبی هم داریم. بعضی ما یه کارهای خیلی عجیب غریب من میبینم اینجا برام جالبه که مثلا واقعا دارن رو لبه تکنولوژی دنیا کار میکنن. اصلا این داستانی که میگین مثلا همین کتاب فرسنگ‌ها زیر دریا مال ژول ورن بود فکر میکنم. بله اینا اصلا از قبل به تصویر کشیده شده، یعنی ما بهش میگفتیم علمی تخیلی، ولی نکتهش اینه که اون تخیله الان دیگه به تکنولوژی که رسیده که اتفاق میفته. من یه چیزی که برام جذابه، من از یه طرف نگران ریسکاش برای کشور خودمون هستم، به خاطر اینکه خیلی از اینا کارهای زیرساختی داره، مثل یه سری چیزا رو خود کشور باید انجام بده، مثل زیرساخت‌ها، مثل دیتا سنترها، مثل پایپلاین‌ها. ولی از یه طرف دیگه من داشتم با یه دوستی صحبت می‌کردم، به من گفتش که من این ای آی اینا رو اصلا نمیفهمم و احساس میکردن که خب اتفاقا یه چیز خیلی پیچیده است. ولی چیزی که من توی این سفرم هم فهمیدم اینه که ما حداقلش اگر سازنده اون تکنولوژی نیستیم ولی مصرف کننده خیلی خوبی میتونیم از این باشیم، به خاطر اینکه به نگاه کنیم چه اتفاقی افتاد. باحال‌تر اتفاقی که افتاد اینه که ما برای اینکه بتونیم با کامپیوتر ارتباط برقرار کنیم ما رفتیم زبان برنامه‌نویسی یاد گرفتیم، ما رفتیم زبان کامپیوتر رو یاد گرفتیم. ولی الان با به وجود اومدن این لارج لنگویج مدل‌ها و نچرال لنگویج پروسسینگ، یعنی پردازش زبان طبیعی، به اصطلاح کامپیوتر یاد گرفت زبان ما رو بفهمه. و حالا با توجه به این مدل‌های آخری که مثل اووان یا حتی پرپلکسیتی هم توی سرچش دیپ ریسرچ و اینا رو آورده، داشتن خاصیت ریزنینگ و استدلال و فکر کردن باعث میشه که خیلی خیلی از این اتفاقا رو ما حتی دیگه اگه برنامه‌نویسی و اینا بلد نباشیم ولی اندازه یه برنامه‌نویس و چه بس و قوی‌تر میتونیم ازش استفاده بکنیم. یعنی من اتفاقاً این ترسه رو که خودم هم داشتم، وای با این همه اومدن طولا و این همه اومدن اتفاقا کجا داریم میریم، ولی یهو از یه طرف دیگه هم یه احساس خوبی بهم دست داد که ایو من چقدر قدرت، من یه سوپر پاوری هم پیدا کردم. یعنی من الان با استفاده از اینا خیلی خیلی کارا رو میتونم انجام بدم. داشتن سنسورها مثلا به قول خودتون تو صنایع میتونی فقط دیتا رو بهش بدی، اصلا بهش بگو تو چی فکر می‌کنی راجع به این دیتا. یعنی من اصلا الان خودم یه کاری باحال دیروز کردم، حالا درسته که شما با API اینو میتونید همه رو وصل بکنین، ولی حتی شاید بحثم میکردی که مثلا من الان تو تیم مارکتینگم، حالا چه جوری به مارکتینگم یا به نیروی فروشم یا نیروی سلزم بگم بیا این API ها رو به هم وصل کن. ولی مثلا من در حد همین بودم که آقا اسکرین شات داشبورد تو بگیر و اسکرین شات یه داشبورد دیگر هم بگیر، اینا رو جفتشو آپلود کن مثلا تو چت جی پی تی، بگو کورلیشن و رابطه این دوتا اعداد رو با هم پیدا کن و یه گزارش خیلی کاملی رو آورد که من اینطوری بودم که آقا تمام، اصلا دیگه الان هر کسی اینجا میتونه واقعا اندازه یه کمپانی 1000 نفره کار بکنه. و واقعا این اتفاقی که پیش بینی کرده حالا خود سم آلتمن و خیلی از اطراف دیگه که تا 20 سال آینده تعداد کمپانی‌های تک نفره و یا حتی 2-3 نفره و تک رقمی میتونه بالای $بیلیون و یونیکورن باشه، اصلا چیز دوری نیست، اصلا عجیب نیست، اصلا عجیب نیست. و من فکر می‌کنم اتفاقا ایران خیلی میتونه استفاده کنه. یعنی ما میتونیم بگیم ایران چندین و چند دهه از استفاده از تکنولوژی رو از دست داد، ولی همونطوری که مثلا خیلی از کشورها مثلا توی سرعت اینترنت مثلا شاید فیبر نوری رو از دست دادن، شاید 5G رو از دست دادن، شاید 3G رو از دست دادن، ولی حالا یهو استفاده از ستلایت و اینترنت ماهواره‌ای یهو باعث میشه تمام این زمانی که این سوراخ ایجاد شده رو بتونه راحت پر کنه بدون اینکه حالا خیلی بخواد قبطه بخوره که من موجا رو از دست دادم، یهو میتونه واسه و از این تکنولوژی استفاده کنه. من احساس میکنم ایران میتونه خیلی سریع اتفاقا خیلی از عقب ماندگی ها رو جبران بکند، با توجه به اینکه حالا از تو شاید حتی به نفعش هم تموم بشه اونقدر هم وقت نذاش اون زیر ساختو بسازه. چون الان خب مثلا شرکت‌های مخابراتی خب به هر حال این به خاطر تمام این وصل کردن کیبلا و این دکلا و اینا به هر حال این دفاع از خودشون ایجاد میکنن که نرم به سمت این تکنولوژی. حالا ما که نذاشتیم شاید به نفع اونم تموم بشه. اینم یه تعبیریه دیگه. ولی درست میفهمید. من خودم اعتقاد دارم که همیشه تو دل این تهدیدها و فرصت‌ها با همه دیگه.
یا یه نکته که من واقعا خودم پیدا کردم به نظرم خیلی جالبه اینه که ما همیشه نقطه قوتمون آقای سهیل، نقطه ضعفمون هم همونجاست. یعنی دقیقا جایی که زیاد قوت داریم همونجا هم نقطه ضعف داریم و بالعکس، جایی که نقطه ضعفمونه نقطه قوتمونه. واسه همین مثلا الان اشاره که شما میکنه، خب وقتی عقب بودیم از توی این سیستمای حالا کیبلینگ و اینا، خب از اون الان نقطه قوتمونه، یعنی راحت میتونیم سویچ کنیم روی یه چیز خیلی جدیدی. ببین ایران این پتانسیل هم داره، اینم در نظر بگیریم. ایران نیروی جوان زیاد داره، جزو کشورهای جوونیم همچنان. خوشبختانه حالا آینده متاسفانه ظاهرا خوب نیست. نیروی تحصیل کرده داره، یعنی ما جزو کشورهایی هستیم که با تقریبا فکر کنم جزو اون تاپ 10 یا شاید حتی تاپ 3 من شنیدم، نمیدونم مطمئن نیستم. جامعه مهندسا رو داریم، یعنی بچه مهندسی تو اینا خیلی زیادن. بعد جالبه که الان من دور بر خودم میبینم خیلی این میگم این تینیجریا خیلی جالبه، خیلی هم حاضرن واقعا، یعنی خیلی اسمارتن. مثلا مکانیک میخونن، مثلا زمان ما میخونیم مکانیک رشته خیلی خوبی نبود، الان مکانیک میخونن مثلا رتبه خوب. من یکی از نزدیکم هست، بعد بهش میگم چرا مکانیک خوندی، میگه چون بعدش میخوام برم مثلا مکاترونیک بخونم یا رباتیک بخونم. یعنی این فضایی وجود داره، اینا پیدا کردن. ما جامعه متخصص رو داریم خوشبختانه. ببین اون سخت کوشی هم داریم. اون حالا نمیدونم این آماری که پخش شد ایرانی‌ها سومین جمعیت باهوش دنیا هستن، فکر کنم دیدید، ظاهرا هم منبعش معتبر بود، حالا من نمیدونم تو زیاد پخش میشه اینجور موارد. خلاصه پتانسیل بالقوه‌مون خیلی بالاست، اگه بشه ازش استفاده کرد من فکر کنم اتفاقای خوبی میفته. برای همینم یه مقدار امیدوارانه میگم یکی دو سال آینده ایران خیلی خوبه. بعد بازار خیلی خوبیه، بازار بکریه. یه نکته هم هست شما اشاره کردید، اینا به نظر من حائز اهمیته. حالا ما میریم نگاه میکنیم تو این دنیای پیچیده عجیب غریب تکنولوژی که هر روز یه چیزی داره در میاد، بالاخره کسایی که میتونن با ابزارهای نوین کار کنن برندن دیگه. یعنی راه 100 ساله رو میرن، همین اشاره داشتید مثلا عده زیادی میتونن فریلنسری یا شرکت‌های یکی دو نفره بیان مثلا بیلیون دلار بفروشن و این اتفاق همه الانش هم افتاده. این به نظر من برای ایرانی جماعت یه فرصت. خاطرتون باشه ما معروفیم به اینکه مقدار تکرویم، کار تیمی کمتر انجام میدیم. ایرانی‌ها اینو دارن. شاید اینم کمک کنه. من دارم میبینم مثلا یه نفر فردی مثلا واقعا داره مثلا رو دیولپ داره خیلی کارهای عجیب غریبی انجام میده. هست دیگه، همه اینا با هم تجمیعیه و فکر میکنم یه تهدیدهای خیلی بزرگی وجود داره تو سطح کلان اقتصادی ایران و یه فرصتهای خیلی بزرگتری شاید وجود داره برای اشخاصی که تو ایران دارن کار میکنن، زندگی میکنن، فعالیت میکنن. اینجوری فکر کنم تعبیر کنم بهتر. الان همین ریسرچ که شما فرمودین رو من سریع تست زدم ببینم کجا نوشته راجبش. زده بر اساس گزارشی که از اینترنشنال آی کیو تست، البته یه سری پارتیسیپنت و یه سری شرکت کنندگان که شرکت میکنن، آخرین دیتاش هم مال همین ژانویه 2025 زده بود ایران holds the second position globally با اوریج آی کیو 106.66. حالا با اینکه دومین ولی زده ورلد واید سوم، حالا نمیدونم گلوبال و ورلد واید تفاوتش چیه، ولی بالاتر از ما چین و ساوت کره است، کره جنوبی. جالبه واقعا، یعنی به آدم انگیزه و انرژی زیادی میده. بله، حالا به قول آقای فردوسی سر خودمون تحویل بگیریم دیگه. جناب شکوری، یک دونه تشکر، کلی ازتون انرژی گرفتم، کلی ازتون انگیزه گرفتم. خیلی خیلی لطف کردین که اومدین پادکست طبقه 16 و من امیدوارم که من دوست دارم پروداکتم که ما ساختیم و بعداً بهتون دمو کنم. این یکی از کارهایی که من همیشه میکنم، نظرتون راجعش بدونم و حتما که از تجربه‌تون ما بهره مند بشیم دیگه. این نسل جدید، من یکی از دلایلی که دارم سعی میکنم با امثال آدمای مختلف صحبت بکنم اینه که دارم سعی میکنم اتفاقا همونطوری که تاریخ رو آدم میخونه، تجربه کسایی که به شکل سنتی تر دنیای بیزنس رو تجربه کردن، حالا شما که مدرنی‌تر بردین تو سنت، ولی فکر می‌کنم برای ما خیلی جالبه که فقط چشمون رو نبندیم و ببینیم دنیا الان چطوری کار میکنه، به گذشته هم حتما نگاه بکنیم. بله خیلی ممنون. منم واقعا لذت بردم. شما خیلی سطح انرژیت بالاست، مصاحبه خیلی خوب بود برای خود منم واقعا یاد گرفتم. خیلی ممنون. حالا شما و همکارانتون واقعا زحمت کشیدید. ما یه دیلی هم باید بکنیم، چون شما بازار خارج از کشورید، ما محصولاتی داریم که فکر می‌کنیم با شما بتونیم خوب کار کنیم. حالا این دو طرف هست، شما محصول شما رو ببینید، شما محصول ما رو ببینید، شاید اتفاقای خوبی بیفته. ما یک دلیلی که اصلا دبی هستیم هم همینطوری هست. الان خیلی از تیم‌ها رو داریم می‌بینیم برای همین گلوبالایز کردن و حتی یه سری ورتیکال‌های خاص رو توی جای دیگه آوردن. من حتما باهاتون بعد پادکست در تماس خواهم.
خیلی ممنون، خیلی خیلی عالی بود. خیلی ممنون از شما. یک دانه تشکر، مرسی. سلامت باشید. متشکرم.